تصور کنید یه پیرمرد مهربون با لبخندی گرم با داستانهایی از یک مزرعه رویایی به در خونتون بیاد. وعدش زندگی کردن توی یک محیط آروم و در رفاه توی روستا، به دور از شلوغی و فقر و هوای کثیف شهر. همه چیز از یک آگهی شروع شد، اما هیچ کس نمیتونست حدس بزنه که این ماجرا میخواد خانواده باد رو به دل یکی از تاریک‌ترین پرونده‌های جنایی تاریخ بکشونه. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون نره کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. قبل از شروع پرونده امروز 2 نکته مهم رو بهتون بگم که مربوط به پرونده است. نکته اول اینه که محتوای پرونده امروز واقعا سنگینه، بسیار خشن و سنگینه، پس در جریان باشید. نکته دوم اینه که پرونده امروز مال خیلی زمان قدیم تره و محتوا و تصاویر براش خیلی کم موجوده. برای اینکه بتونید تصویر ذهنی بهتری از کاراکترها و وقایع داشته باشید، ما توسط AI بعضی از شخصیت‌ها رو شبیه سازی کردیم و من از این تصاویر ممکنه در طول پرونده استفاده کنم. طبیعتاً مشخص عکس هایی که واقعیاً خب کیفیتشون خیلی پایینه، مشخصه که این عکس قدیمیه. این دوتا خورد به هم صدا داد. اما اون تصاویری که حالت کارتونیه خب معلومه که AI اونا رو ساخته. توی پرونده H.H. هولمز من این کار رو کردم، چون پرونده H.H. هولمز هم خیلی پرونده قدیمی بود و واقعا محتوا براش کم بود. من دوست داشتم بتونم فضای اون هتل وحشتش رو بهتون نشون بدم و خیلی استقبال کردید. یعنی من حتی یه دونه کامنت هم به چه حال من ندیدم که مثلا نوشته باشید نه ما دوست نداشتیم. خیلی همه دوست داشتید، خیلی خوشتون اومد و خب گفتم که توی این پرونده هم که تصاویر واقعی براش خیلی کم موجوده، چرا که نه ما دوباره دست به دامن، حالا اینم هی میخورن به هم، ما دست به دامن AI بشیم. بریم تا با یکی از شخصیت‌های داخل پروندهمون آشنا شیم. یک پسری به نام ادوارد باد. ادوارد یه پسر 18 ساله و پر انرژی بود که تصمیم گرفت هر جوری که شده خانواده‌اش رو از فقر وحشتناکی که درگیرش هستن نجات بده. خانواده‌اش از این فقر وحشتناک فرار کنن و زندگیشون رو بتونن مثل خیلی از آدم‌های معمولی دوباره از نو بسازن. 25 می سال 1928 ادوارد یه آگهی توی یه روزنامه‌ای به اسم نیویورک ورلد چاپ میکنه. این آگهیش نوشته بود که یه پسر جوون 18 ساله هستم، دنبال کار توی روستا میگردم، ادوارد باد، خیابون 15 غربی، شماره 406. ادوارد یه پسر قوی و پرکار بود که میخواست کمک خرج خانواده‌اش باشه. زندگی توی یک آپارتمان خیلی کوچیک و شلوغ با پدر و مادر و 4 تا از خواهر و برادرهای کوچکترش توی شهری که کثیف بود، بدبو بود. اون زمان هوای نیویورک خیلی افتضاح بود. واقعا داشت نفسشون رو میگرفت و سخت بود. دلش میخواست بتونن برن توی یک روستایی توی شهرهای اطراف، جایی که هوا تمیزتر، تازه‌تر، یک مقدار وضع مالیشون بهتر شه، فشار مالی کمتر باشه، یه نفسی بکشن توی این دنیا. دوشنبه 28 می مادر ادوارد که اسمش دلیا بود، که یک خانوم خیلی بزرگ جثه‌ای هم بود، در خونه رو باز میکنه. یکی در رو میزنه، دلیا میره در رو باز میکنه و میبینه که یک پیرمردی دم دره و خودش رو اینطوری معرفی میکنه. میگه که من فرانک هاوارد هستم، یک کشاورزی از یک مزرعه معروف. اومدم تا در مورد کاری که توی آگهی نوشتید با ادوارد صحبت کنم. دلیا به دختر 5-6 سالش میگه که برو برادرتو از خونه دوستش صدا کن. پیرمردم با لبخند میاد وارد خونه میشه، یعنی دلیا دعوتش میکنه بیاد بشینه منتظر ادوارد بمونه. رفتار پیرمرد خیلی مهربون به نظر میرسید. حتی اون دختر
4-5 ساله دلیا که میخواست بره ادواردو صدا کنه، وقتی پیرمرد میبینتش یه سکه پول بهش میده، یه حالت مثلا خوشحال کنه این بچه رو. پیرمرد که اسمش فرانک بود میره میشینه رو مبل، منتظر بود تا ادوارد بیاد و دلیا هم الان فرصت داشت که بیشتر به مشخصات ظاهری و رفتاری این پیرمرد نگاه کنه. صورت پیرمرد مهربون بود، موهاش خاکستری بود، یه سیبیل بزرگ و افتاده روی صورتش داشت که یه حالت خاصی داشت به چهرش میداد. پیرمرد برای دلیا توضیح داد که من سالها توی شهر به عنوان طراح داخلی کار کردم، ولی الان بازنشسته شدم و با پسندازی که داشتم یه مزرعه خریدم. 6 تا بچه رو تنهایی بزرگ کردم چون زنم بیشتر از 10 سال پیش منو ترک کرده و رفته. در ادامه تعریف میکنه، میگه با کمک بچه‌هاش، 5 تا کارگر مزرعه و یک آشپز سوئدی تونسته که مزرعه‌شو به یک کسب و کار موفق تبدیل کنه. توی مزرعه پر از مرغ‌های تخم‌گذار دارن، چند تا گاو شیرده دارن و حالا یکی از کارگرای مزرعه داره میره، برای همین من دنبال یک نفری میگردم که جاشو پر کنه و اینجا موقعی بودش که چشمم خورد به آگهی که ادوارد توی روزنامه چاپ کرده بود. همین موقع ادوارد وارد میشه و برای اولین بار فرانک هاوارد و ادوارد هم رو ملاقات میکنن. فرانک میبینه که ادوارد یک پسر جوونیه، قدش خیلی بلنده، خیلی هیکلیه، خیلی خوش برخورد بود، خیلی لبخند روی لبش داشت و شروع میکنه از اندام ادوارد تعریف کردن که مثلا به به تو چه پسر، از قد و هیکلت معلومه که میتونی کارگر خیلی خوبی باشی توی مزرعه. ادوارد هم شروع میکنه از خودش تعریف کردن، اعتماد به نفس بالایی داشت، میگه که من یه کارگر سخت کوشم، همیشه آماده کارم و میتونی حتی توی کارهای خیلی سخت و مهم روی من حساب کنی. فرانک بهش پیشنهاد هفته‌ای $15 دستمزد داد که خب پیشنهاد خیلی خوبی بود و ادوارد با خوشحالی قبول کرد. حتی صحبت شد، خب ادوارد گفتیم خونه یکی از دوستاش رفته بود به اسم ویلی و فرانک بهش میگه که این ویلی دوستت هم مثلا مثل خودته، همسن خودته، جوون. ادوارد میگه آره. میگه که خب حتی ویلی هم میتونه بیاد پیش من کار کنه، من تا جای 2 تا کارگر رو هم دارم توی مزرعه. یک مقدار دیگه با هم گپ میزنن و در نهایت قرار میشه که شنبه فرانک برگرده تا ادوارد و ویلی رو ببره به مزرعه و از شنبه کارشون رو شروع کنن. ادوارد و ویلی خیلی خوشحال بودن، از خوشحالی توی پوست خودشون نمی گنجیدن. خانواده هاشون هم همینطور. خب گفتم وضع مالیشون خوب نبود، وضع مالی خانواده ویلی هم خوب نبود و الان می دیدن که بچه هاشون تونستن یک شغلی پیدا کنن با درآمد نسبتاً خوب. صاحب کارشون هم یک پیرمرد مهربونه و اینقدر زود همه چیز جوش خورده. خب چقدر عالی. شنبه 2 جون میرسه اما خود فرانک اصلاً پیداش نمیشه. تا شب منتظر بودن که فرانک بیاد، بچه ها رو برداره، ادوارد و ویلیو ببره به مزرعه‌اش، اما فرانک پیداش نشده بود. در عوض یک یادداشت براشون میفرسته، یک یادداشت دست این خانواده میرسه که توی این یادداشت فرانک گفته بودش که من برنامه‌ام مقداری عقب افتاده و فردا صبح حتما یک تماسی باهاتون برقرار میکنم. منظور از این تماس تلفنی نیست، ارتباط برقرار میکنم. فردای اون روز هلوش ساعت 11 صبح در خونهشون زده میشه، در رو باز میکنن، میبینن که فرانک پشت دره. وارد آپارتمان این خانواده میشه و دست خالی نبود، دست پر بود. یه سری هدیه آورده بود، یک سبدی آورده بود که پر از توت فرنگی های تازه بود و یک پنیر کرمی، مثلا پنیر کرمی، من یاد پنیر خامه‌ای هایی میافتادم که ایران کوچیک بودم میخوردم، انقدر دوست داشتم. گشنم شد، صحبت غذا میشه گشنم میشه. و گفتش که من این توت فرنگی ها و پنیر رو تازه از مزرعه خودم آوردم. دلیا مادر ادوارد خیلی خوشحال شد بعد از دیدن هدایایی که فرانک آورده و خیلی اصرار داشت که یه جوری این محبت و لطف رو همون موقع جبران کنه. اصرار میکنه که خواهشاً برای ناهار پیش ما بمون. و این اولین باری بود که آلبرت باد، پدر ادوارد، با کارفرمای جدید پسرش روبرو شد و صحبت کرد.
آلبرت شنیده بود که ادوارد تونسته یه کار خیلی خوبی رو از یک آقای مسنی دریافت کنه که شرایط کار هم خیلی خوبه، اما خب نتونسته بود فرانک رو ببینه. حالا الان فرصت این رو داشت که یک مکالمه دلگرم کننده‌ای با صاحبکار پسرش داشته باشه. فرانک با هیجان درباره زمین وسیع کشاورزیشون صحبت می‌کرد، درباره محیط صمیمی که توی مزرعه‌اش بین کارگرها و کلاً آدم‌ها برقراره، زندگی ساده و شاد روستایی، همه اینا رو میگفت و آلبرت از تصور این که پسرش توی همچین محیطی کار میکنه یه جوری خوشحال بود، یه جوری ذوق کرده بود، انگار که خودش هم آلردی بخشی از این مزرعه شده. خانواده باد کم کم حس میکردن که همه چیز داره خیلی عالی و خوب پیش میره، اما هیچ کدوم نمیدونستن چه اتفاقی تو راهه. آلبرت باد پدر خانواده توی یک شرکت بیمه به عنوان باربر کار میکرد و به خاطر مدل کاری که داشت و خب ما داریم از خیلی سالهای قبل صحبت میکنیم، ابزارآلات و ماشینالات به این زیادی نبود و اکثر چیزها توسط نیروی انسانی انجام میشد. یه آدمی بود که همش یه حالت خمیده به خودش گرفته بود. مثلا نگاش میکردین احساس میکردین یه آدمیه که خیلی تسلیم شده، خیلی شخصیتش ساکت بود، انگار که به تحمل سختی ها عادت کرده. اولش که فرانک هاوارد رو دید خیلی تحت تاثیر قرار نگرفت، چون که فرانک یک کت شلوار آبی رنگ پریده‌ای پوشیده بود که چروکیده‌ام بود، تو تنش پر چروک بود و خب ظاهرش یه ذره اگر بخوام عامیانه بگم ژولیده بود و خیلی خوشش نیامد اولش، ولی بعدش که رفتار این پیرمرد رو دید، با هم صحبت کردن، فهمید که نه، این آدم خیلی آدم معتبریه، یک ادب خاصی توی رفتارش داره، یک منشی داره با شخصیت و همین باعث شد که یک حس امنیت و اعتماد زیادی رو نسبت به این پیرمرد بتونه به دست بیاره. گفتیم دلیا اصرار کرد که برای نهار پیش ما بمون و فرانک هم این دعوت رو قبول کرد. الان موقع نهار شده، همه سر میز نشستن که نهار بخورن که یک دختر کوچیکی به نام گریسی وارد میشه تا با بقیه اعضای خانواده نهار بخوره. گریسی بدو با یه لبخند کودکانه و یه آهنگی که داشت زیر لب زمزمه میکرد وارد اتاق شد، توجه همه بهش جلب شد. چشمای بزرگ قهوه‌ای تیره داشت، موهاش قهوه‌ای رنگ بود که این رنگ تیره قهوه‌ای یک تضاد قشنگی با پوست روشنش و لبای صورتش به وجود آورده بود. تو همون سن کم هم میشد فهمید که وقتی گریسی سنش بیشتر شه، به سن جوونی برسه، احتمالاً میخواد دل خیلیا رو ببره و کشته مرده زیاد داشته باشه. خیلی دختر زیبایی بود. گریسی تازه از کلیسا برگشته بود، هنوز لباس یک شنبهش تنش بود، لباسی که تنش کرده بود برای اون مراسم مخصوص داخل کلیسا. یه لباس ابریشمی سفید مخصوص مراسم مذهبی کلیسا، جورابای سفید ابریشمی که پاهاشو کشیده تر نشون میداد و یه گردنبند مروارید کرم رنگ که روی گردنش انداخته بود و یه جلوه خیلی خاصی به وجود آورده بود. ظاهرش انقدر مرتب و زیبا بود که باعث میشد حتی یه چند سالی بزرگتر از سنش به نظر بیاد. فرانک مثل بیشتر پیرمردهای مریضی که با زیبایی و درخشش معصومانه دیگه همچین دختری روبرو میشن، نمیتونن چشم ازش بردارن و خیلی هیز نگاه میکنن، همینطوری زل زده بود به گریسی. برای اینکه بتونه یکم سر صحبت رو با گریسی باز کنه، یه دسته بزرگ پول از جیبش در آورد و با لبخند داد دست گریسی و گفت اگه میتونی اینو بشمار ببینم شمردن بلدی یا نه، چقدر خوب میتونی پولو بشماری. خب ما گفتیم وضعیت مالی خانواده باد خیلی افتضاح بود. اونقدری که تا به حال هیچ کدومشون این میزان پول رو از نزدیک ندیده بودن و حالا از دیدن این حجم از پول تو دستهای دخترشون که این پیرمرد داده بود واقعا شاک شده بودن. گریسی پولا رو گرفت، با دقت شمرد و بعد از چند ثانیه، چند دقیقه با یک صدای خیلی شیرین و کودکانش گفتش که $92.50.
فرانک خیلی خوشش اومد، لبخند زد، بهش گفت آفرین چه دختر باهوشی، شمردنت خیلی عالیه، چقدر سریع پول شمردی. و اون 50 سنتی ما بقیه پول رو که یه سکه بود میده به گریسی، بهش میگه که این مال خودت، برو برای خودت و خواهر کوچیکت بستنی و آب نبات و هر چیزی که دوست داری بخر. نهار رو تموم میکنن و فرانک میگه که من دیگه باید برم، زودتر باید اینجا رو ترک کنم، یه کاری دارم، خواهرم یک مهمونی تولد تدارک داده برای بچهش، یعنی در واقع تولد خواهرزادمه و خب من باید سر وقت برسم به مراسم، اما مطمئن باشید که من شب قطعاً 100% برمیگردم، پسرا رو یعنی ادوارد و بیلی رو با خودم میبرم تا کار رو توی مزرعه شروع کنیم. قبل از اینم که بره نفری $2 به پسرها داد، گفتش که این زمانی که من دارم میرم تولد بچه خواهرم و تا شب میخوام برگردم، جوونید، شما هم برید برای خودتون سینما، برید این ور اون ور جوونی کنید، وقت بگذرونید، این $2 هم مهمون من از حقوقتون کم نمی کنم. خانواده باد خیلی از لطف و سخاوت این پیرمرد خوشحال شده بودن، تحت تاثیر قرار گرفته بودن و هیچ تصوری نداشتن که این پیرمرد مهربون در واقع یک پیرمرد هافهافوی چشرون عوضیه که نقشه های خیلی دارکی توی سرش داره. فرانک خداحافظی میکنه، از خونهشون میاد بیرون، هنوز کاملا دور نشده بود که برمیگرده به دلیا با یه لبخندی، با یک صورت خیلی گرم، یک حالت اعتماد جلب کن به قولی، میگه که اشکال نداره من گریسی رو هم با خودم ببرم به تولد، چون بچه خواهرم هم کوچیکه و خب همسنای خود گریسیه، خیلی خوشحال میشه که اگر مثلا ببینه من با گریسی اومدم و مطمئنم که به خود گریسی هم خیلی خوش میگذره. من قول میدم که تا قبل از ساعت 9 شب حتما گریسی رو دوباره برگردونم خونه و بعدش هم دیگه ادوارد و ویلیو ببرم برای کار توی مزرعه. دلیا یکم مکس میکنه، یه ذره نگران بود، یه ذره تو رو درواسی قرار میگیره، میگه که خواهرتون کجا زندگی میکنه؟ فرانک با یک لحن خیلی مطمئن، با یه حالتی که اصلا این آدرس رو کامل حفظه و نیازی به فکر کردن برای جواب دادن به این سوال نداشت، میگه که توی یک آپارتمانی نزدیک مثلا خیابون 137. دلیا دلش راضی نبود از اینکه دختر 10 سالش رو بخواد با یک پیرمرد غریبه بفرسته بره. حالا درسته که این آدم چند بار اومده خونهشون، درسته که مثلا یک غذایی با هم خوردن، درسته که خیلی مهربونه، ولی خب بالاخره غریبه است دیگه. تو همون فازا بودش که مثلا یه جوری مؤدبانه این اینوایتیشن رو رد کنه و بگه که نه، حالا مثلا شما خودت برو بعدم بیا بچه‌ها رو ببر، که پدر خانواده میاد جلو، آلبرت، و با یک لحن خیلی مطمئن و قاطعانه‌ای میگه که بذار بچه رو ببره بگردونه، بذار ببرتش تولد، این بچه خیلی وقتا چیزی به اسم تفریح نمیبینه. با وجود اینکه دلیا یه ذره دلش شور میزد و دوست نداشت این ایده رو قبول کنه، اما خب در نهایت قبول کرد. به فرانک گفتش که یه چند لحظه وایسا، من لباس گریسی رو عوض کنم و حالا بعد با هم بریم. گریس رو میبره تو اتاق، موهاشو شونه میکنه، یه لباس و کلاه قشنگتر تنش میکنه و وقتی که آماده بود میبرتش دم در، دست تو دست با این پیرمرد میره تا لحظه ای که دیگه میبینن از خیابون محو شده و خبر نداشتین آخرین باریه که داره بچهش رو میبینه. شب میشه، هیچ خبری، یعنی 9 میگذره، 10 میشه، هیچ خبری هنوز از فرانک و گریسی نبود. دلشوره و اضطراب همین جوری تو دل این خانواده بود. حال دلیا و همسرش بد بود، آلبرت، و با سختی اون شب رو چشم رو هم میذارن با فکر این که، با خیال این که خب حالا شاید تا دیر وقت مثلا مراسم و مهمونی طول کشیده و فرانک گذاشته که شب توی تاریکی بچه رو نیاره، شاید فردا بخواد بچه رو فردا صبح بیاره و احتمالا ما صبح یک خبر خوبی بگیریم. فردا صبح میشه و همچنان هیچ خبری از فرانک و گریسی به گوششون نمیرسه. ادوارد دیگه نمیتونست این وضعیت رو تحمل کنه، نمیتونست همینجوری دست رو دست بذاره تا چند روز از مفقودی خواهر کوچیکش بگذره و به پدر و مادرش میگه که من میرم تا به پلیس گزارش مفقودی گریسی رو بدم. لباسش رو میپوشه، بدو میره به سمت نزدیکترین کلانتری که پیششون بود و خبر ناپدید شدن و مفقودی خواهرش رو میده.
خانواده باد نمیدونستن این تازه شروع یک کابوس وحشتناکیه که برای همیشه میخواد زندگیشون رو تغییر بده. بدترین خبری که پلیس میتونست به این خانواده بده و مجبور بود که بگه این بود که آدرسی که فرانک هاوارد برای آپارتمان خواهرش بهشون داده یک آدرس کاملا ساختگی و مندرآوردیه. اون پیرمرد مهربونی که بهشون قول کار و آینده بهتر داده بود یه شیاد بود. هیچ فرانک هاواردی وجود نداشت. هیچ مزرعه‌ای با اون مشخصاتی که داده بود وجود نداشت. همه چیز دروغ بود. پلیس طبق معمول تحقیقاتو شروع میکنه. از هر چیزی که فرانک هاوارد به خانواده باد گفته بود استفاده میکنن و مورد بررسی قرار میدن. همینطور از خانواده خواستن که آلبوم عکس‌های مجرم‌های سابقه دار رو ببینن. عکس‌های مجرمای جنسی، بیمارهای روانی فراری و یه سری مظنون‌های دیگه توی این آلبوم بود. همه رو بررسی کردن این خانواده اما هیچ نتیجه‌ای نداشت. هیچ عکسی از فرانک توی اون آلبوم موجود نبود. هیچ ردی از گریسی نبود و 5 روز بعد، یعنی در تاریخ 7 جون که البته اینو باید بگم برای این خانواده اندازه 5 هفته گذشته بود از غصه و نگرانی، پلیس نیویورک 1000 تا برگه اطلاعیه به ایستگاه‌های پلیس در سراسر آمریکا ارسال میکنه. این برگه ها عکس گریسی و یه سری توضیحات درباره ظاهر فرانک رو داشت. حتی یه سری توضیحات در رابطه با خود گریسی داده شده بود که آخرین بار چه لباسایی تنش بوده، ظاهرش چه شکلی بوده، مثلا قد گریسی چقدر بوده. این اقدام همراه با تبلیغات محلی گسترده باعث شد که تعداد زیادی گزارش از دیده شدن گریسی به دست پلیس برسه و خب مثل همیشه تعداد زیادی از این گزارش ها دروغ بود، نامه های بی اساس بود و تمام اینها باید توسط یک تیم 20 نفره از کاراگاه ها بررسی می شد. کاراگاه هایی که اومده بودن الان حدود 20 نفر فقط داشتن رو پرونده گریسی کار می کردن. نمی دونستن خب کدوم حرف درسته کدوم حرف غلطه، پس باید همه نامه ها و اطلاعات رو مورد بررسی قرار می دادن. بین تحقیقات 2 تا سرنخ مهم و واقعی پیدا شد. یکی این که پلیس تونست به اون دفتری که توی منهتن بود، همون جایی که فرانک پیامش رو برای خانواده باد فرستاده بود، دسترسی پیدا کنه. حتی نسخه دستنویس پیام رو هم داشتن و از روی دستخط و گرامر متن مشخص شد که فرانک یک آدم تحصیل کرده است و حداقل یک سطحی از ظرافت و هوش اجتماعی رو داشته. پس اون مظنونینی که مشکل روانی داشتن و یا سطحشون خیلی پایین بود در اجتماع و یا اصلا بی سواد بودن رو تونستن از لیست مظنونین کم کنن. پس لیست مظنونین یک مقدار سبکتر شد. سرنخ دوم برای پلیس این بود که تونستن فروشنده‌ای رو که فرانک ازش اون پنیر کرمیه رو خریده بود و پیدا کنن. هر دو آدرس مربوط به یک منطقه‌ای بود به اسم ایست هارلم. همین 2 تا سرنخ باعث شد که پلیس بتونه بیشتر به پرونده گریسی نزدیک شه، بتونه نیروی بیشتری رو بذاره. خب الان داشتن به یک موفقیتی پیش میرفتن. تحقیقاتشون رو بیشتر روی همون منطقه گذاشتن تا بیشتر اون منطقه رو بررسی کنن. میدونستن هر چیزی که هست باید مربوط به همین مناطق اطراف جایی که سرنخ پیدا کردن باشه. خانواده باد تمام مدت امیدوار بودن که بالاخره پلیس بیاد و بگه که ما یک سرنخ مهم پیدا کردیم یا اصلا از همه اینا بهتر گریسی رو پیدا کردیم، اما خب همچنان هیچ نشونه‌ای از خود گریسی نبود. پلیس هم امیدوار بود که این سرنخ‌های کوچیک یک پایانی باشه برای این کابوسی که آغاز شده، اما در واقع این کابوس تازه شروع شده بود و قرار نیست حالا تموم شه. پلیس نیویورک با پرونده مفقودی کودکان و در واقع بگم پرونده های مفقودی که سرد شده ناآشنا نبود. در واقع 1 سال قبل از ناپدید شدن گریسی یک پرونده مشابهی، یک اتفاق عجیبی افتاده بود که میخوام اون رو براتون بررسی کنم. پس 1 سال بریم عقب. بریم به تاریخ 11 فوریه سال 1927.
پسر 4 ساله‌ای به نام بیلی گفنی همراه با همسایه 3 سالشون که اتفاقا اسم اون همسایه‌شون هم که دوست بیلی بود، یعنی ما 2 تا بیلی داریم اینجا، توی راهروی بیرون آپارتمانشون مشغول به بازی بودن. یکی دیگه از دوستاشون هم همسایه هاشون هم که یک پسر 12 ساله‌ای بود اومده بود داشت کنارشون بازی میکرد، ولی یک مسئولیتی داشتیم پسر 12 ساله، اونم این که مراقب خواهر کوچیکترش هم باشه و متوجه شد که خواهر کوچیکترش از بازی خسته شده، پس میره تا خواهر کوچیکشو توی خونه خواب کنه. بعد از اینکه خواهرش میخوابه به بچه‌ها ملحق میشه به 2 تا بیلیا، اما باز دوباره خیلی سریع برمیگرده به آپارتمان چون صدای گریه خواهرش رو میشنوه. دوباره چند دقیقه بعد این پسر 12 ساله برگشت و اونجا متوجه شد که هر 2 تا بیلی کوچیک دیگه نیستن و یه جورایی انگار ناپدید شدن. برای اینکه ما این 2 تا بیلی ها رو قاطی نکنیم، یکیشونو میگم بیلی گفنی، اون یکی رو میگم بیلی 3 ساله. فوراً میره این پسر 12 ساله به پدر بیلی 3 ساله خبر میده که آره این 2 تا بچه‌ها نیستن، داشتن بازی میکردن و من رفتم خواهرم رو دوباره بخوابونم، اومدم دیدم اینا خبری ازشون نیست. پدر بیلی 3 ساله میاد شروع میکنه خیلی با اضطراب همه جا رو گشتن و بالاخره پسرش رو یعنی بیلی 3 ساله رو توی یکی از طبقه های ساختمون، طبقات بالاتر پیدا میکنه. نزدیک به پشت بوم بود در واقع این پسر. با نگرانی بهش میگه که چرا اومدی اینجا و میبینه که پسرش انگار مثلا یه چیز خیلی ترسیده، نمیتونه حرف بزنه. بهش میگه که بیلی گفنی کجاست و این بچه با همون زبان کودکانش میگه که بوگیمن اونو برد. قطعا خیلیاتون با کرکتر بوگیمن در داستانها آشنا هستید، ولی خب برای اون دسته از دوستانی که نمیدونن بوگیمن کیه یه توضیح خیلی کوچیکی بدم تا بهتر بتونید فضا رو درک کنید. بوگیمن یک موجود خیالی و ترسناکه توی فرهنگ‌های مختلف، حالا وظایفش متفاوته، که معمولا برای ترسوندن بچه‌ها ازش استفاده میکنن. والدین از این شخصیت برای این استفاده میکنن که بچه‌ها هشدار بدن مثلا اگه نخوابی، اگه کار بدی بکنی، اگه از خونه دور بشی، بوگیمن میاد و میبرتت. هرچند توی داستانا ظاهر مشخصی برای بوگیمن وجود نداره، ولی همیشه به عنوان یک موجود مخوف و تهدیدآمیز توصیف میشه که همیشه هم بچه‌ها رو هدف قرار میده. توی فرهنگ عامه بوگیمن نماد ترس‌های ناشناخته و تهدیدهای خیالی و نامرئیه که البته خیلی کار دارکیه. اگر که والد هستید هرگز این کار رو نکنید، اما خب زمان قدیم خیلی فرهنگ بوگیمن بین بچه‌ها رایج بود و هر کسی تو زمان قدیم یک باری از این بوگیمن تو زندگیش ترسیده بود. حالا الان بیلی 3 ساله داشت میگفت بوگیمنی که خیالیه و شخصیت واقعی نداره اومده و بیلی گفنی رو برده. خب چیزی که بقیه میدونستن اینه که یک نفری بیلی گفنی رو دزدیده. کمتر از یه روز کاراگاه‌ها میان تیم تشکیل میدن برای بررسی ناپدیدی بیلی گفنی، اما هیچ توجهی به این شاهد 3 ساله بیلی 3 ساله نکردن، حتی با وجود اینکه مرتب داشت ظاهر این بوگیمن رو به اصطلاح توضیح میداد، هیچ کس به حرفاش توجه نمیکرد. پلیس اول فکر میکرد که بیلی گفنی شاید بیرون از ساختمون مثلا رفته توی محیط‌های دیگه و وارد یک کارخونه شده، چون اون اطراف کارخونه زیاد بود، گم شده و یا حالا یک اتفاق بدتری براش افتاده. اونم اینه که توی یک کانالی به اسم کانال گوانز افتاده. کانال گوانز یک کانال آب صنعتی توی منطقه بروکلین بود. اون زمان به خاطر نزدیکی به کارخونه ها و آلودگی شدیدی که ناشی از کارخونه ها بود خب خیلی معروف بود. پلیس فکر میکرد شاید بیلی مثلا از خونه زده بیرون، بچه است دیگه، شیطونه و افتاده توی این کانال آب و حالا جونش رو از دست داده و یا گم شده. برای همین مردم محله فوراً دست به کار شدن و یک گروه جستجوی محلی تشکیل دادن. این همکاریشون خیلی برای من لذت بخش بود. کانال رو با ماشینالات لایروبی کردن تا شاید اثری از بیلی کوچیک پیدا کنن، اما
تمام تلاشاشون بی نتیجه بود. هیچ نشونه ای از بیلی نبود، هیچ رد پایی پیدا نکردن، هیچ لباسی که متعلق به بیلی باشه خودش رو ندیدن. انگار که بیلی توی هوا محو شده بود. این پرونده یکی از اون معماهای تلخی بود که هیچ وقت به جواب نرسید تا خط زمانی که ما حالا 1 سال بیایم جلو. الان 1 سال از گم شدن بیلی گذشته و خب متاسفانه هنوز پیدا نشده. حالا پلیس با یک کیس گم شدن یک کودک دیگه به اسم گریسی روبروه و همچنان سرنخی نداره. گفتیم که پلیس هیچ توجهی به توضیحات بیلی 3 ساله دوست بیلی گفنی نکرد در رابطه با اینکه گفت بوگی من اومده و بیلی رو برده. اما توصیف هایی که بیلی میکنه از این بوگی من خیلی شبیه به توصیف هایی که توی یک پرونده چند سال پیش هم توسط یک کودکی از یک مظنونی به اسم مرد خاکستری اتفاق افتاده بود. متاسفانه اینجای پرونده که ما هستیم پلیس هیچ کدوم از اینا رو نتونسته به هم ربط بده. حالا داستان این مرد خاکستری که همون بوگی من است چیه؟ حدود 2.5 سال 3 سال پیش، یعنی توی جولای 1924 یک اتفاقی میفته و اونو میخوام براتون تعریف کنم. با یک پسر بچه 8 ساله‌ای به اسم فرانسیس مکدانل آشنا شیم. فرانسیس داشت جلوی خونهشون که یک فضای سبزی بود، یک منطقه سرسبزی بود، بازی میکرد. مادرش هم کنارش بود، داشت به دختر کوچیکش یعنی خواهر فرانسیس شیر میداد. نزدیکش نشسته بود و داشت بازی کردن فرانسیس رو هم نگاه میکرد که همون موقع دید یک پیرمرد خیلی لاغرندامی با موهای ژولیده و یک سیبیل خاکستری وسط خیابون وایساده و زل زده بهشون. سوای ظاهر عجیبی که پیرمرد داشت، گفتیم خیلی ژولیده و عجیب غریب بود، موهاش خیلی به هم ریخته بود، رفتارش هم خیلی عجیب بود. مدام مشت‌های دستش رو باز و بسته میکرد و زیر لب یک حرف‌هایی رو زمزمه میکرد. مادر فرانسیس یک حس خیلی بدی گرفت و زل زده بود تو چشای این پیرمرد که مثلا چیه، دست از با خطا کنی شکم تو سفره میکنم. پیرمرد یه ذره به این خانوم زل میزنه، یه ذره با هم چشم تو چشم میشن. بعد اون کلاه کثیف و خاکستری که روی سرش گذاشته بود رو به نشونه احترام، اون زمان خیلی مد بودیم مثلا همچین کاری نشون دهنده احترام، ادای احترام بود، در میاره، یه ذره اینجوری میکنه، تکون میده و از خیابون رد میشه و میره. فرانسیس همراه با مادرش برمیگردن خونه، ناهارشون رو میخورن، همه چیز نرمال بود. عصر میشه. بعد از ظهر فرانسیس عادت داشت که با چند تا از مثلا بچه‌های محلشون بره و همون جلوی در خونه توپ بازی بکنن، فوتبال بازی کنن. این کار رو هم میکنه. داشت با یکی از پسر بچه‌های دیگه توپ بازی میکرد فرانسیس که یهو اون پیرمرد، همون پیرمرد فریکه، شروع میکنه فرانسیس رو صدا زدن. بقیه بچه‌ها همچنان در حال بازی بودن. چیزی که متوجه میشن، یهو میفهمن، بعد از چند دقیقه میبینن که پیرمرد دیگه نیست، اما موضوع اینه که فرانسیس هم دیگه نیست. پیرمرد و فرانسیس هر دوتاشون ناپدید شده بودن. موقع شام شد، فرانسیس نیومد خونه و الان دیگه والدینش خیلی نگران شدن. پدر فرانسیس یک افسر پلیس بود. فوراً یه گروه جستجو تشکیل میده، بقیه نیروهای پلیس رو صدا میکنه. پلیس میاد با همسایه ها صحبت میکنه. یک شاهدی وجود داشت. یکی از همسایه ها به پلیس میگه که من پسر رو دیدم، یعنی فرانسیس رو دیدم، یک پسری رو که شکل فرانسیس بود همراه با یک پیرمردی که موهاش خاکستری بود و لباسش خیلی آشفته بود، خیلی ژولیده بود. اینا داشتن با هم دوتایی به سمت یک منطقه جنگلی راه میرفتن. بعد از جستجوهای طولانی چند ساعت بعد جسد فرانسیس رو زیر شاخه های درخت پیدا کردن. صحنه‌ای که دیدن وحشتناک بود. فرانسیس کوچیک به شدت مورد حمله قرار گرفته بود. لباساش از تنش در اومده بود، پاره شده بود، با بند شلوارش خفه شده بود. آثار ضرب و شتم شدید روی بدنش به حدی بود که پلیس نمیتونست باور کنه توسط یک پیرمرد ضعیف این اتفاقها برای این بچه افتاده باشه. یه پیرمرد ضعیف و خمیده نمیتونه چنین آسیبی رو به یک کودک برسونه.
شدت ضربات این فرضیه رو مطرح میکرد که شاید اون پیرمرد یک همدست داشته و اون همدست بهش کمک کرده. این حادثه یکی از ترسناکترین جرائم اون زمان بود، اما به دلایل نامشخص پلیس هیچ ارتباطی بین این پرونده و ماجرای گم شدن بیلی بعدها برقرار نکرد، حتی با ماجرای گریسی. شاید به این خاطر که هنوز نمیدونستن با چه هیولایی طرف هستن. بعد از اینکه جسد فرانسیس رو پیدا میکنن، کارشناس‌های اثر انگشت و عکاسای پلیس منهتن همراه با 250 پلیس لباس شخصی به این پرونده اضافه شدن تا بتونن قاتل یا قاتلین رو دستگیر کنن. جستجوی خیلی گسترده‌ای آغاز شده بود. چند تا مظنون پیدا کرده بودن. خیلی امیدوار بودن به این مظنون‌ها، اما هیچ کدوم از این مظنونین شبیه اون پیرمرد ژنده پوشی که مثلا با موها و سیبیل خاکستری دیده شده بود، شاهدها توصیفش کرده بودن، نبودن و یا هر کدوم شاهدینی داشتن برای لحظه‌ای که اون جرم اتفاق افتاده و جاهایی دیده شده بودن کنار بقیه و نمیتونستن مظنون باشن. اما چیزی که آنا به پلیسا میگه چهره اون مرد برای همیشه تو ذهن من حک شده. تعریف میکنه، میگه توی خیابون قدم میزد، زیر لب حرف میزد. اون روز حرکات عجیبی با دستاش میکرد. هیچ وقت حرکت دستاش رو فراموش نمیکنم. وقتی به دستاش نگاه میکردم یک لرزش خاصی توی دستاش بود که من رو هم میترسوند. دستاش رو مدام باز میکرد میبست، باز میکرد میبست. دیدم که چطوری داره به فرانسیس و بقیه بچه ها نگاه میکنه، با یک هرسی، با یک ولعی. موهای خاکستری، سیبیل کثیف و افتادش، همه چیزش رنگ پریده و خاکستری به نظر می اومد و برای همین به این مظنون لقب مرد خاکستری رو دادن. با وجود گستردگی سرچ نیروی پلیس، با وجود اینکه تمام جامعه در این پرونده هم خیلی تلاش کردن که بتونن مظنون رو پیدا کنن، اما این مرد خاکستری تو هوا محو شد و این پرونده حل نشد. و حالا ما میدونیم همون بوگیمن همون پیرمردیه که به اسم فرانک اومده بود و گریسی رو دزدیده، اما چیزهای بیشتری هست که میخوام براتون تعریف کنم. حالا وقتشه که 6 سال بیایم جلوتر، اون 2 پرونده مفقودی 2 بچه ها رو بذاریم کنار، برسیم به نوامبر سال 1934. پرونده گریسی هنوز بازه، هنوز مظنونی براش پیدا نشده و یه جورایی حالتی بود که هیچ کس هم انتظار نداشت که این پرونده، این معما بتونه حل شه. چند سال میگذره، هیچ خبری از گریسی نیست. خانواده‌اش دیگه ناامید شدن. همه یه جورایی ناامید شدن، این پرونده رو دارن فراموش میکنن، به جز یک نفر، یک کاراگاهی که مسئول این پرونده بود اون زمان و هنوز بیخیال این پرونده نشده بود. کاراگاه ویلیام اف کینگ هر روز به این پرونده فکر میکرد. هر هفته، هر ماه یک وقت زیادی رو میذاشت تا بتونه مثلا این پرونده رو دوباره توی یک خط زمانی قرار بده تا شاید ببینه یه چیزی رو ما از قلم انداختیم و ما رو به شخص مظنون نزدیک کنه. میدونید شخصیت ویلیام کینگ از این شخصیت هایی بود که میگفت من پرونده حل نشده از زیر دستام نباید بیرون بره. من باید این پرونده رو حل کنم. من باید بتونم جواب تمام این روزهایی که خانواده این دختر ازش بیخبر هستن رو پیدا کنم و بالاخره پرونده رو کلوز کنم. همیشه دنبال یک راهی بود که بتونه توجه رسانه ها رو گرم نگه داره به پرونده گریسی. برای همین هر چند وقت یک بار یه داستان ساختگی، یک داستان الکی راجع به پیشرفت پرونده میداد به یه سری از نویسنده های معروف. نویسنده معروفی هم که بیشتر از همه باش کار میکرد یه آقایی بود. خیلی داستانهای این کاراگاه رو دوست داشت که برداره، مثلا داغ بود، به نظرش فروش خیلی خوبی داشت و توی یکی از همین بارهایی که تو ستون اخبار میخواست دوباره اشاره‌ای کنه به پرونده گریسی، میگم این اشاره ها همه الکی بوده. مثلا این دیتکتیو کینگ میگفتش که آره اینطوریه که ما داریم به یک سرنخ‌های خیلی مهمی میرسیم در این پرونده، در حالی که بهش سرنخی نرسیده بودن. میخواست اخبار داغ بمونه و کسی اسم این دختر رو فراموش نکنه. یه دونه از این خبرها
کار خودش رو میکنه. حالا این خبر چی بود؟ این نویسنده توی روزنامه می نویسه که یه خبر جدید درباره راز ناپدید شدن گریسی باد به دست آوردم. وقتی که دزدیده شد فقط 8 سال داشت. الان 6 سال از ناپدید شدنش در اون روز میگذره و میتونم بگم که بخش افراد گم شده قرار اسم گریسی رو از خودش حذف کنه، چون ظرف 4 یا 5 هفته آینده ما به نتیجه رسیدیم. منظورش چی بود؟ منظورش این بودش که ما فهمیدیم کی این دختر رو دزدیده، کی گریسی رو دزدیده و دیگه اسمش از اسامی مفقودین در اومده و ما حالا دیگه داریم میریم تا توی این 4-5 هفته آینده شخص آدمربا، شخص قاتل رو مثلا حالا مظنون رو پیدا کنیم، در حالی که اینا همش بلافه دیگه، یعنی واقعیت نداره. ویلیام کینگ، کارآگاهی که مسئول پرونده بود، باورش این بود که قاتل اخبار رو میخونه، روزنامه ها رو میخونه، به خاطر اینکه خب سواد هم داشت دیگه و من باید پرونده این دختر رو گرم نگه دارم حتی اگر با اخبار جعلی باشه. بالاخره توی یکی از همین خبرهای جعلی قاتل از سایش کشیده میشه بیرون. همین اتفاقم میفته. 10 روز بعد دلیا مادر گریسی یه نامه‌ای دریافت میکنه که خوشبختانه به خاطر سطح پایین سوادش دلیا نمیتونه این نامه رو بخونه. پسرش ادوارد نامه رو میخونه و بعد از خوندن این نامه فوراً از خونه میدوه بیرون تا کاراگاه کینگو خبر کنه و تمام مسیر که داشت میدوید همینجوری صورتش پر اشک شد، خیس از اشک شده بود، گریهش بر نمی اومد. حالا چرا میگم خوشبختانه سطح سواد دلیا کم بود؟ چون محتوای نامه یکی از بیرحمانه ترین و وحشتناک ترین چیزهایی بود که میشد تصور کرد و خود من تا به امروز تو سابقه کاریم با چنین نامه‌ای روبرو شدم. بریم تا متن نامه رو براتون بخونم. خانم باد عزیز، توی سال 1894 یکی از دوستان به اسم جان دیویس توی کشتی تاکوما کار میکرد. اون به عنوان یک ملوان ساده به این کشتی پیوست که از سان فرانسیسکو به مقصد هنگ کنگ حرکت میکرد. وقتی به هنگ کنگ رسیدن، جان و 2 نفر از همکاراش از کشتی پیاده شدن و به شهر رفتن. حسابی مست کرده بودن و وقتی برگشتن متوجه شدن که کشتی بدون اونا حرکت کرده و اونا جا موندن. اون زمان اوضاع چین خیلی وحشتناک بود. قحطی بزرگی کل کشور رو گرفته بود و گوشت به یک کالای خیلی گرون قیمت تبدیل شده بود. قیمت هر پوند گوشت از 1 تا 3 دلار بود و این وضعیت باعث شده بود که خانواده‌های خیلی فقیر حتی بچه‌های خودشون رو برای غذا بفروشن. هیچ بچه زیر 14 سال نمیتونست با خیال راحت توی خیابونا راه بره. هر مغازه‌ای که میرفتی میتونستی گوشت سفارش بدی و بخشی از بدن لخت یک پسر یا دختر رو برات می آوردن تا ازش انتخاب کنی. بهترین و گرونترین قسمت بدن بخش پایین کمر و باسن بود که به عنوان کتلت گوساله فروخته می شد. اما گوشت آدم بود. جان اونقدر توی چین موند که به طعم گوشت انسان عادت کرد. وقتی به نیویورک برگشت دیگه نمیتونست این طعم رو فراموش کنه. تصمیم گرفت خودش این تجربه رو تکرار کنه. 2 تا پسر، یکی 7 ساله و اون یکی 11 ساله رو دزدید. اونا رو به خونش برد، کاملا برهنشون کرد و توی یک کمد حبسشون کرد. لباسهاشون رو سوزوند و هر روز اونا رو شکنجه می کرد تا گوشت بدنشون نرمتر و لطیفتر بشه. اول پسر 11 ساله رو کشت چون گوشت بیشتری داشت، بدنش پرگوشتر بود. تمام بدنش رو پخت و خورد به جز سر، استخونها و اجزای داخلی. بعد از اون پسر 7 ساله رو کشت و همون بلا رو سرش آورد. جان همیشه از خوشمزگی گوشت انسان تعریف میکرد و من هم تصمیم گرفتم که خودم این طعم رو امتحان کنم. توی روز یکشنبه 3 جون سال 1928 به خونه شما توی خیابون 15 غربی اومدم. براتون پنیر و توت فرنگی آوردم و با هم نهار خوردیم. گریسی روی زانوهای من نشست و منو بوسید. همون لحظه تصمیم گرفتم که من باید این دختر رو بخورم. به بهانه اینکه اونو به یک مهمونی تولد میبرم از شما اجازه گرفتم که همراه من بیاد. شما به عنوان پدر و مادرش موافقت کردید. اونو به یه خونه خالی که از قبل انتخاب کرده بودم بردم
وقتی به اونجا رسیدیم بهش گفتم بیرون منتظر بمونه و خودش مشغول چیدن گلای وحشی شد. من به طبقه بالا رفتم، تمام لباسامو در آوردم چون میدونستم که اگر این کار رو نکنم خون گریسی روی لباسها میمونه و کثیف کاری میشه. وقتی آماده شدم از پنجره صداش زدم. وقتی وارد خونه شد من توی کمد پنهان شدم. وقتی منو کاملا برهنه دید که از کمد اومدم بیرون شروع کرد به گریه کردن و خواست از پله ها بره پایین. گرفتمش، نذاشتم فرار کنه چون که بهم گفت میخوام همه چیزو به مامانم بگم. لباساشو در آوردم. گریسی خیلی تقلا میکرد، لگد میزد، گاز میگرفت، حتی منو چنگ انداخت، اما در نهایت موفق شدم که خفش کنم. بعد بدنشو تیکه تیکه کردم تا بتونم گوشتشو به خونم ببرم. تمام بدنش رو پختم و خوردم. باسنش رو توی فر کباب کردم. چقدر خوشمزه و لذیذ بود. 9 روز طول کشید تا بتونم تمام بدنش رو بخورم. اما بهش تجاوز نکردم. هر چند که میتونستم. ولی در نهایت گریسی به عنوان یک دختر باکره مرد. وقتی ادوارد این نامه رو خوند، وقتی این نامه رو برد به کاراگاه کینگ نشون داد، وقتی بقیه پلیس ها این نامه رو خوندن و بعدش هم خب به گوش ما بقیه خانواده باد رسید، یعنی مادر و پدرشون، هیچ کس نمیخواست باور کنه که این کلمات واقعیه. همه امیدوار بودن خط به خط این نامه چرت و پرت باشه، دروغ باشه، ساخته و پرداخته یک نفر با ذهنی بیمار و دیوونه و منحرف باشه و حقیقت نداشته باشه. اما چیزی که باعث می شد نتونن این حرف رو، این فکر رو در واقع باور کنن، این بود که توی این نامه جزئیات خیلی زیاد نوشته شده بود. جزئیات و اتفاقها انقدر زیاد بود که نمی شد منکر واقعی بودن این نامه شد. کاراگاه کینگ خیلی سال تجربه کار روی پرونده های جنایی رو داشت و میگه که متاسفانه نمیتونیم واقعی بودن این نامه رو انکار کنیم. تمام چیزهایی که نویسنده داره مینویسه، بیان میکنه، همه چیزهاییه که فقط خود شخص آدمربا یا خود شخص قاتل از این چیزها خبر داره. تمام جزئیاتی که در رابطه با گریسی توی این نامه داده شده، چیزهایی مثل نوع غذایی که اون روز خوردن، ناهاری که اون روز خوردن، رفتارهای گریسی اون روز، لباسی که تنش بود و خیلی چیزهای دیگه. اما چیزی که بیشتر از همه کینگ رو قانع کرد که این نامه از سمت همون پیرمرده یکی بودن دستخطها بود. اون نامه‌ای که از 6 سال پیش رسیده بود دست کینگ، هنوز اون نامه رو نگه داشته بود. یادتونه اول پرونده گفتیم که این پیرمرد یک نامه‌ای برای این خانواده نوشته بود، عذرخواهی کرده بود. دقیقاً اینا دستخطاشون یکی بود. ولی فقط این دستخط نبودش که کمک کرد به دیتکتیو کینگ. روی این نامه یک لوگویی وجود داشت، یک لوگوی 6 ضلعی که روش چند تا حروف نوشته شده بود، NYPCBA. این حروف مخفف چیه؟ انجمن خیریه رانندگان خصوصی نیویورک. خب این یک نقطه خیلی عالیه برای کاراگاه و تیمش. به سرعت با رئیس این انجمن ارتباط میگیرن، تماس برقرار میکنن و میگن که باید یک جلسه فوری اضطراری با تک تک اعضای حالا اون مثلا حالت شرکتتون، انجمنتون برقرار کنید، ترتیب بدید. از اون طرف شروع میکنن تمام فرم‌های عضویت راننده ها توی این انجمن رو بررسی کردن به امید اینکه ببینن آیا دستخطی پیدا میکنن شبیه دستخط این پیرمرد. اما دستخط فرما خیلی همه فرق داشت با دستخط این آدم. ولی کینگ قرار نبود بیخیال شه. بعد از این همه سال تلاش کردن به یک سرنخ مهمی رسیده بود و امکان نداشت الان دیگه دست بکشه. قدم بعدی رو برمی‌داره. همه اعضای انجمن رو جمع میکنه، بهشون میگه که حق ندارید جایی برید تا زمانی که راستش رو من بگید. اگر کسی بدون اجازه از کاغذهای انجمن توی محیط دیگه ای استفاده کرده یا این کاغذهای انجمن رو به کس دیگه ای داده، باید به ما اطلاع بدید. قطعاً یا یکی از توی شماها از این کاغذها استفاده کرده یا یکی از شماها این کاغذها رو به یکی داده خارج از انجمن. از این دو حالت خارج نیست. پس چجوری این شخص مظنون دسترسی پیدا کرده به این نامه ها، به این کاغذها که این لوگو هم روشه؟ تا جوابمو نگیرم اجازه نمیدم که این اتاق رو ترک کنید.
یه چند ساعتی میگذره، خب همه هاج و واج بودن، تلاش میکردن بعضیا همکاری کنن ولی خب چیزی برای ارائه نداشتن، تا اینکه یه سرایداری که اونجا کار میکرد میاد جلو با یه مقدار تته پته کردن، با یه مقدار ترسیدن از اینکه حالا نکنه الان واسه خود منم داستان درست شه ولی خب مجبورم راستشو بگم. میگه که من چند وقت پیش چند تا دسته از این برگه ها رو برداشتم از توی یکی از دفترهای انجمن و برده بودم توی یکی از اتاقای قبلی که توش زندگی میکردم، ولی وقتی اون اتاق رو ترک کردم دیگه این کاغذها رو با خودم نبردم. بهش میگن لوکیشن کجاست؟ میگه که پاکت‌ها توی یه ساختمونی به اسم خیابون 52 شرقی مونده. این سرنخ به نظر خیلی کوچیک میومد اما خیلی مهم بود. الان گروه کاراگاه کینگ رفتن به یک ساختمون قدیمی که پر از اتاقهای اجاره‌ای بود. کینگ با صاحبخونه صحبت میکنه، مشخصات ظاهری فرانک هاوارد رو توصیف میکنه و زن انگار که یخ میکنه اون خانومی که صاحبخونه بود، صاحب کل اون ساختمون بود. با یک چهره‌ای که یخ کرده، ترسیده به کاراگاه کینگ میگه این شخصی که دارید میگید، مشخصاتی که دارید توصیف میکنید همون پیرمردیه که 2 ماه اینجا بود ولی دقیقاً چند روز پیش اتاقو خالی کرد، تصفیه حساب کرد و رفت. الان 2 تا چیز برای کینگ سوال بزرگی به وجود آورده بود، با در نظر گرفتن به اینکه داشتن قدم‌های بزرگی برمی داشتن و بیشتر و بیشتر داشتن به فرانک نزدیک می شدن. اولین چیز این بود که کجا رفته؟ این پیرمرد اتاق رو ول کرده و رفته، یعنی داره میره دنبال قربانی جدید. مورد بعدی این بودش که اصلا فرانک هاواردی وجود نداشت. این آدم خودش رو به اون خانم صاحب خونه آلبرت فیش معرفی کرده بود، آلبرت ایچ فیش، و پلیس اینطوری بود که خب یعنی اسم واقعیش آلبرته یا نه این آلبرت هم یک اسم مستعاره. اون خانم صاحبخونه اطلاعات بیشتری رو به پلیس میده، میگه که یه پیرمرد خیلی آروم و عجیبی بود، همیشه یه چیزای زیر لب زمزمه میکرد، انگار تو دنیای خودش بود، تو فکر خودش بود و آخرین حرفی هم که با هم زدیم به هم گفت که منتظر یه نامه هم از سمت پسرم. حالا پسر آلبرت کیه؟ ما همین بعد دیگه باید آلبرت صداش کنیم دیگه، اون بوگیمن، اون مرد خاکستری، اینا هیچ کدوم اسم واقعیش فرانک نبود، اون یک اسم مستعار بود که استفاده میکرد و اسم واقعیش آلبرت یا همون تو فارسی ما آلبرت میگیم. پسر آلبرت توی کارولینای شمالی توی پروژه های حفاظت منابع طبیعی و همچین جاهایی کار میکرد و هر چند وقت یک بار یه مقدار پولی برای پدر مسنش، برای پدر پیرش میفرستاد و این پولایی که آلبرت از پسرش میگرفت تنها راه گذروندن زندگیش بود. حالا الان پلیس راجع به این نامه ها فهمیده و یک سرنخ طلایی دیگه این نامه ها. پس چیکار میکنه؟ با کمک اداره پست تمام این نامه هایی که از سمت پسرش فرستاده میشد و شروع میکنن به توقیف کردن. الان آلبرت هیچ پولی نمیتونه دریافت کنه و برای گذروندن زندگیش هیچ راه دیگه ای نداره، چون گفتم اموراتشو کلا از این پولایی که پسرش براش میفرستاد سپری میکرد. به امید این که این آدم از نظر مالی به مشکل بخوره و خودش رو تسلیم بکنه یا یک نشونه ای از خودش بروز بده این کار رو کردن و الان آلبرت تنها راه گذروندن زندگیش، چیزای مالیش بسته شده اما هنوز هم هیچ خبری ازش نیست. اینجای پرونده حال کاراگاه کینگ خیلی آشفته بود، خیلی درگیر پرونده شده بود، نمیتونست واقعا بیشتر از این صبر کنه، کلن کارش و همه چیزهای شخصش رو گذاشته بود کنار و میخواست که این آدم رو بتونه دستگیر کنه. خب فراموش نکنیم که سالها هم وقت و عمرش رو برای حل این پرونده گذاشته بود دیگه. مدام به این فکر میکرد که چرا آلبرت دیگه به صاحبخونه سر نمیزنه، چون باید سر بزنه مثلا ببینه نامه پسرش براش فرستاده، پول فرستاده یا نه، آیا چیزی ترسوندتش، شاید فهمیده که پلیس داره بهش نزدیک میشه و فرار کرده، اگه فرار کرده کجا رفته، اگه دیگه دستمون بهش نرسه چی؟ و این سوالا مدام تو ذهن دیتکتیو کینگ میچرخید و هیچ جوابی براشون نداشت. تنها چارش این بود که فقط صبر کنه و بسپاره به زمان. یه ذره بزنیم جلو، برسیم به صبح روز 13 دیسمبر سال 34.
تلفن دفتر پلیس زنگ خورد. کی بود اون طرف خط؟ همون خانم صابخونه. با هیجان پشت تلفن به کاراگاه کینگ گفتش که اون پیرمرد برگشته، داره دنبال نامش میگرده. کینگ بدون اینکه ذره دیگه‌ای لحظه دیگه‌ای پای تلفن صحبت کنه تلفن رو قطع میکنه و به سرعت به سمت اون ساختمون میره. وقتی که میرسه پیرمرد هنوز نشسته بود پشت یک میزی، یه فنجون چایی دستش بود و خیلی آروم و بی صدا داشت به اطرافش نگاه میکرد. انگار نه انگار که اصلا اتفاقی افتاده. کینگ وارد میشه، بهش میگه که شما آلبرت فیش هستین و پیرمرد با همون آرامش از جاش بلند میشه، چایی رو میذاره اونور، سرش رو به نشونه تایید تکون میده، اما همون موقع یهو همه چی عوض میشه. آلبرت دستش رو میکنه تو جیبش، یک تیغ اسلحه کوچیک در میاره و همون موقع تیغ رو میذاره دم گردنش با یک حالت تهدیدی که اگر مثلا بیای جلوی یا بخوای هر اقدامی بکنی من رگ خودم رو میزنم. ولی کینگ سالها منتظر این لحظه بود. سالها این صحنه رو با خودش مرور کرده بود که اگر من مظنون رو پیدا کنم، اگر این کارو کرد چیکار کنم، اگر اون کارو کرد چیکار کنم، و تمام سناریوهای موجود رو با خودش بررسی کرده بود و این رو هم پیش بینی می‌کرد که ممکنه روزی که من بخوام با این شخص روبرو بشم قصد خودکشی خودش رو داشته باشه. برای همین خیلی واقعاً سرعتی، یه حالتی که اصلا این پیرمرد آلبرت انتظارش رو نداشت، میپره دست پیرمرد رو میگیره، مچ دستش رو میپیچونه، تیغ دستش میفته و همجوری که با هم درگیر شده بودن بهش با فریاد بهش میگه که حالا دیگه گرفتمت و نمیذارم از دستم فرار کنی. پیرمرد دیگه چاره‌ای نداشت، نمیتونست مقاومتی بکنه و یه حالتی بود که انگار فهمیده دیگه بازی تموم شده. پلیسا میان منتقلش میکنن به ماشین، همه نگاه ها بهش خیره بود. هیچ کس نمیتونست باور کنه که این پیرمرد آروم و لاغر همون هیولاییه که سالها داره توی سایه به بچه ها حمله میکنه. اما چیزی که هیچ کس نمیدونست این بود که با دستگیری آلبرت تازه کابوس واقعی میخواد شروع شه، چون حالا وقت اعتراف هایی بود که حتی تصورش هم شبها رو برای آدم به بیخوابی میرسونه. اعترافات آلبرت فیش یکی از وحشتناکترین و تاریکترین بخش‌های این پرونده است و البته میشه گفت یکی از وحشتناکترین و تاریکترین بخش‌های پرونده‌های کلاً جنایی. کمتر با چنین کیس‌هایی آدم روبرو میشه. نسخه اعترافاتش رو که من در دسترس دارم و حالا میخوام جلوتر براتون تعریف کنم بسیار سانسور شده. اوکی، چیزهایی که جلوتر میخوام بهتون بگم تازه سانسور شدن و انقدر افتضاحن. چیزی که این داستانو حتی خیلی عجیبتر و غیر قابل باور میکنه ظاهر آلبرته، یه پیرمرد خمیده و لاغر با وزن حدود 60 کیلوگرم، قد 165 سانتی متر، ظاهرش کاملا آروم و بی آزار، اما از درون این بدن نحیف یه هیولای واقعا تاریک که کمتر تاریخ به خودش همچین شخصیت‌هایی رو میبینه نهفته است. کاراگاه ویلیام کینگ اولین کسی بود که شروع میکنه صحبت با آلبرت تا اعترافاتش رو بشنوه. آلبرت بهش گفت که توی تابستون سال 28 دوچار یک چیزی شده که خودش اسمش رو میذاره تشنگی به خون. این نیازی بود که تو وجودش شعله‌ور شده بود و مجبورش میکرد بکشتن. حالا دوباره برگردیم ما به اون خط زمانی که آلبرت آگهی ادواردو میبینه و نسبت به اعترافات خودش بخشی از داستان رو مجدد براتون تعریف کنم. آلبرت همجور داشته واسه خودش تو روزنامه ها آگهی ها رو نگاه میکرده، چشمش میخوره به آگهی ادوارد و توی واقعیت هدفش اون روز وقتی که رفت دم خونه این خانواده ادوارد بوده و نه گریسی. برنامهش این بود که ادوارد رو بتونه به یک روشی به یک مکان دور افتاده‌ای بکشونه، دست و پاش رو ببنده، اندام جنسیش رو قطع کنه و بعد در حالی که ادوارد داره از خونریزی جون میده رهاش کنه و بره. حالا سوالی که اینجا برای خود من پیش اومد و راجع بهش تحقیق کردم به شما هم میگم این بودش که
چرا میخواست این کار رو بکنه؟ اگه هدفش کشتن بود پس چرا میخواست رهاش کنه تا از خونریزی بمیره؟ آلبرت نه تنها به کشتن قربانیاش علاقه داشت بلکه از فرایند شکنجه و ایجاد رنجم توی اونا لذت میبرد. برای آلبرت این شکنجه ها بخشی از نیاز روانی و انحراف جنسیش بود. به عبارت دیگه قصد داشت با ایجاد رنج طولانی و دیدن خونریزی قربانی ها رضایت ذهنی خودش رو به دست بیاره. رها کردن قربانیاش در حال مرگ بهش این امکانو میداد که آخرین لحظات درد و رنج قربانی رو ببینه و موقع خود ارضایی از این خاطرات لذت ببره. پس هدفش فقط کشتن نبود. هدفش این بود که قربانی‌ها رو در اوج رنج و وحشت تنها بذاره تا خودش از این فرایند بیمارگونه لذت ببره. پیرمرد پرحاشیه. برگردیم به داستان و خط زمانی اعترافاتش. بر اساس آدرسی که توی آگهی نوشته شده بود با خانواده باد ملاقات میکنه. بعد از اولین ملاقاتش خودشو برای جنایتش آماده میکنه، میره یه چاقوی قصابی، یک اره و یک ساطور میخره. این ابزارها رو توی یه بسته میپیچه و قبل از رفتن به خونه باد برای بار دوم اونا رو توی یک دکه روزنامه فروشی جاساز میکنه. روزی که آلبرت برای اولین بار رفته بود به خونه باد و ادوارد و دوستش ویلی رو دیده بود، با دیدن جثه هر دو تا پسر که خیلی قدشون بلنده و خیلی تنومندن یه ذره شک به دلش افتاده بود که من از پس کشتن این دو تا پسر با این قد و هیکل برمیام. ببینید ادوارد به قدری قوی بود، انقدر حالا توصیفاتی که ازش شده قدش بلند بود و خیلی هیکلی بود که اصلا این چند سال بزرگتر از سنش به نظر می رسید. اما خب از اون طرف هم آلبرت خیلی مریض بود، خیلی فریک بود و حالتی بودش که مهم نیست تو چقدر قوی به نظر برسی، من باید نقشم رو عملی کنم. تو همین فکرها بود که خب من چجوری این دو نفر رو بکشم و یا یکی یکی برم سراغشون و داشت این چیزا رو تو ذهنش برنامه ریزی میکرد که همون موقع گریسی وارد اتاق میشه و همه چیز تو ذهن آلبرت تغییر میکنه. به سرعت نقشش رو عوض میکنه، تصمیم میگیره به جای اینکه ادوارد و دوستش رو بتونه از تو خونه بکشه بیرون، گریسی رو بکشه بیرون. میگه وقتی که من گریسی رو دیدم یک میل شدید و غیر قابل کنترلی برای اینکه این دختر کوچیک رو داشته باشم تو دستام اومد سراغم. چندش چقدر بدم میاد من از شخصیتش. بعد از اینکه گریسی رو به بهانه بردن به جشن تولد از خانواده‌اش میگیره، با گریسی خیلی خوشحال تو خیابونا داشتن با هم راه میرفتن. گریسی از هیچی خبر نداشت، فکر میکرد تمام مدت که ما الان میخوایم بریم به یک جشن تولدی. میره به سمت اون دکه روزنامه فروشی تا اون بسته ابزاری که جاساز کرده بود رو برداره، برمیداره، با هم سوار قطار میشن. اما چیزی که گریسی ازش خبر نداشت این بود که آلبرت برای گریسی یک بلیت یک طرفه خریده. برای گریسی این مسیر یه ماجراجویی جذاب و هیجان انگیز بود. گریسی کلاً 2 بار در تمام عمر کوتاهش از شهر خارج شده بود و این سفر به حومه شهر براش مثل یک رویای شیرین بود. دم پنجره قطار نشسته بود، منظره های سرسبز و آزاد و نگاه می کرد، به آلبرت نشون میداد و چشماش واقعا از خوشحالی برق میزد. آلبرت مریض میگه هر چقدر که بیشتر گریسی رو میدیدم که داره ذوق میکنه از همراهی با من هم بیشتر از درون خوشحال میشدم از کاری که میخوام باش بکنم. ولی در واقع گریسی از همراهی با تو آقا خوشحال نبود. گریسی طبیعت و حالا قطار و اینا رو دیده بود خوشحال شده بود، تو به خودت نگیر. anyway وقتی به ایستگاه مد نظرشون میرسن، آلبرت انقدر تو فکر اون نقشه کثیفش بود که اصلا یادش میره بسته ابزارش رو از توی قطار برداره جا میذاره و گریسی بود که دستش رو میکشه، میگه که آقای فرانک بستتون رو یادتون رفت و خیلی اینجا برای من دردناک بود. این دختر اصلا خبر نداشت توی اون بسته چیه. میرن به یه جاده خلوت و دور افتاده میرسن، یک ساختمون متروک مانند 2 طبقه خیلی قدیمی. این خونه دقیقاً وسط یک منطقه جنگلی قرار داشت، از هر طرف با درخت‌های بلند احاطه شده بود. کسی رد نمی‌شد، کسی صدای کسی رو نمی‌شنید. گریسی از دیدن گلای وحشی که اطراف اون ساختمون در اومده بود خیلی هیجان زده شد و
مشغول بازی کردن و چیدن گلها بود. آلبرت بهش میگه همینجا وایسا، هر موقع صدات کردم بعد بیا بالا. گریسی هم واسه خودش خوشحال داشت گلا رو میچید. میره بالا، توی یکی از اتاقای خالی بسته ابزارش رو باز میکنه، چاقوی قصابی، ساتور و ارش رو بیرون میاره میذاره یه گوشه. بعد خیلی آروم و بی سر و صدا لباساشو در میاره که به خاطر کارهایی که جلوتر میخواد با گریسی بکنه لباسش خونی نشه، تا تمیز کردن براش راحت تر باشه. و الان همه چیز برای جنایت هولناکش حاضره. سرشو از پنجره بیرون میکنه، گریسی رو صدا میکنه، بهش میگه بیا بالا. و این آخرین لحظه‌ای بود که گریسی داشت برای خودش بیخبر از همه جا و خوشحال توی این دنیا بازی میکرد. با لبخند، در حالی که یه سری دسته گل از گلای وحشی دستش بود چیده بود، با خوشحالی وارد خونه میشه. گلا رو محکم گرفته بود دستش که بیاد مثلا به آلبرت نشون بده. وقتی به اتاق میرسه میبینه که هیچ مهمونی نیست، هیچ بچه‌ای دیگه‌ای بازی نمی‌کنه، هیچ بزن و برقصی نیست، همه جا سکوته و آلبرت یهو برهنه از توی کمد میپره بیرون وسط اتاق. گریسی خیلی میترسه، جیغ میزنه، با ترس و وحشت شروع میکنه فریاد زدن، اسم مادرش رو صدا میکنه. قبل از اینکه بتونه کامل از دست آلبرت فرار کنه بهش میگه که من همه اینا رو به مامانم میگم، همه رو واسه مامانم تعریف میکنم، اما خب خبر نداشت دیگه نمیتونه مادرش رو ببینه. آلبرت با سرعت به سمتش میدوه، دستشو دور گلوی کوچیک گریسی قفل میکنه. گریسی یکم تقلا میکنه، اما خب طبیعتا دستای اون پیرمرد قوی تره. محکم گردن گریسی رو فشار میده و در حالی که گریسی داشت نفسهای آخرش رو به سختی میکشید، آلبرت خیلی از نظر جنسی و جسمی تحریک میشه. جنسی که خب تحریکش رو ما میدونیم، جسمی هم از این نظر منظورمه که تحریک میشه که من باید گریسی رو به قتل برسونم. تا جایی که گردنش رو فشار میده نفساش کامل قطع میشه و اینجا پایان زندگی گریسی بود. حالا که آلبرت خیالش راحت شده گریسی جونش رو از دست داده، به این فکر میفته که اوکی، حالا من باید بدن بیجون گریسی رو تیکه تیکه کنم تا بتونم که اعضای بدنش رو برای خودم ببرم به خونم و بخورم. سر گریسی رو میاره لبه یه جایی میذاره، یک سطل رنگ قدیمی رنگ رو رفتم میذاره زیر سرش که وقتی میخواد سر این بچه رو بدنش جدا کنه خون کف اتاق نریزه و بریزه داخل این سطل. سرش رو میبره، خون با شدت وارد سطل میشه، فضای اتاق پر میشه از بوی وحشتناک خون. باز هم دارم بهتون میگم اینا همه طبق اعترافات خود آلبرته و چیزهایی که من دارم تعریف میکنم سانسور شده است، نه که من سانسور کرده باشم و خود نیروی پلیس و حالا اینا سانسور شده تحویل رسانه ها دادن. ببینید چقدر میزان خشونت همین حرفهای سانسور شده هم بالاه. من نمیدونم واقعا مثلا اون کاراگاه کینگ سالم با روان سالم تونسته بعد از این واقعا به کارش ادامه بده یا نه. میگه که بوی خون برای من خیلی اشتها آور بود، خیلی اشتها برانگیز بود و من نمیتونستم صبر کنم. عجله داشتم، اصلا یک هیجانی داشتم که زودتر اعضای بدن گریسی رو جدا کنم، ببرم تو خونه برای خودم درست کنم و بخورم. بعد از اینکه اون سطل خون پر میشه یه چیز دیگه میذاره زیر سر و گردن گریسی، اون سطل رو خیلی راحت میبره توی طبیعت اون پشت، حیات پشت ساختمون خالی میکنه. انگار نه انگار که اصلا چیزی اتفاق افتاده، انگار نه انگار که اینا خونه یک کودکه. بعد لباسای گریسی رو آروم از بدنش در میاره، میبره، جدا میکنه، با اون چاقو و ساتوری که داشت بدنش رو به 2 قسمت تقسیم میکنه. بعضی از قسمت هایی که میدونست خوشمزه تر هست و توی روزنامه میپیچه با خودش میبره و بقیه بدن رو توی همون خونه رها میکنه. چند روز بعد آلبرت دوباره به همون خونه برمیگرده، بدن باقی مونده گریسی رو جمع میکنه و از دیوار سنگی پشت خونه میندازه پایین. ابزار جنایتش یعنی چاقو، ساتور و اره رو هم به همون سرنوشت دچار میکنه، اونا رو هم پرت میکنه اونور. فکر میکرد که همه چیز رو از بین برده برای همیشه، ولی خب نمیدونست که بالاخره یه جا تو مچت گرفته میشه و گند همه چیز در میاد. وقتی که آلبرت دستگیر شد و این اعترافات رو داشت میکرد، کاراگاه کینگ ازش میپرسه که چی باعث شد این کار وحشتناک رو روی این دختر انجام بدی. میگه که چونهاش یه ذره بی تفاوت میندازه بالا، میگه
میدونی چیه؟ هیچ وقت خودم نفهمیدم چرا. ازش میپرسه که چرا پس اون نامه رو برای خانواده باد نوشتی؟ میگه نمیدونم، من همیشه جنون نوشتن دارم. این جمله های ساده بی احساس جواب دادن این آدم نشون میده که ذهن آلبرت چقدر تاریک و بیماره. ولی خب این پایان ماجرا نیست و ما هنوز چیزهایی داریم که در این پرونده بخوایم تعریف کنیم. همون روز پلیس به کلبه‌ای رفت که آلبرت ازش صحبت کرده بود و بقایای بدن گریسی کوچولو رو پیدا کرد. آلبرت فیش رو هم برده بودن، کنار وایساده بود، بدون هیچ احساسی روی صورتش داشت صحنه رو تماشا می‌کرد. انگار که همه چیز براش خیلی عادیه. اصلاً پشیمونی توی چهره این آدم دیده نمی‌شد. انگار هیچ اهمیتی، کوچکترین اهمیتی به اون کاری که کرده نمیداد. دوباره برمیگردن به ایستگاه پلیس. ساعت شده 10 شب و بازجویی همچنان ادامه داره. ازش میپرسن چرا گریسی رو کشتی؟ دوباره با یک لحن خیلی خونسردی میگه یه جور تشنگی خون سراغم اومد. تشنگی که دیگه نمیتونستم جلوشو بگیرم. ولی حرفی که بعد از این میزنه خیلی عجیب تر بود برای بازجویی. یعنی کلن بازجویی با این آدم خیلی عجیب بود. پشم به تن کاراگاه ها نمونده بود، اما خب هی ابعاد عجیب تری نشون میداد. میگه که وقتی که این کارو کردم یه پشیمونی عجیبی اومد سراغم. قسم میخورم که فقط نیم ساعت بعد از کشتنش حاضر بودم جونمو بدم تا زندگی رو بهش برگردونم. ولی خب فایده نداشت و دیگه کاری بود که انجام داده بودم. کارگاه ها بهش میگن بهش تجاوز کردی؟ میگه نه، اصلا هیچ وقت همچین چیزی توی سرم نبود. توی بازجویی های اولیه راجب آدمخواری که آلبرت انجام داده اصلا باش صحبت نمی کنن. خود آلبرت تعریف میکنه، اما کاراگاه ها و بازجوها از آلبرت سوال اضافه تری نمیپرسن. شاید دلیلش اینه که واقعا نمیخواستن باور کنن که این حرفهای آلبرت راسته. میخواستن خودشونو گول بزنن که حالا درسته زده یک بچه رو کشته، حالا تیکه تیکش هم کرده، ولی به خاطر آدمخواری نه، یک نفر دیگه انقدر نمیتونه دارک باشه. شایدم با خودشون فکر میکردن که ما هر چقدر بیشتر بخوایم این آدم رو نزدیک کنیم به اون بحث آدمخواری، این بعداً توی دادگاه بتونه ادعا کنه که من مثلا دیوونه‌ام، یه دیوونه. چون این چیزا توی مخصوصاً کیس‌های قدیم خیلی زیاد بود. جنایت‌هاشون وقتی از یک حد معمول انتظار جامعه، توقع جامعه بالاتر میرفت، طرف سری میگه دیوونه‌ام. نه بابا، دیوونه نیستی، خیلی هم عاقلی، با علم این کار رو کردی، میدونستی کردی. ولی خب اینجوری ادعا میکردن و شاید کاراگاه کینگ نمیخواست که این براش ریویو بشه این کاراش، که بعدن توی دادگاه بگه من دیوونم و به جای مثلا حالا زندان و اعدام و هر حکمی که میخوام بهش بدن بره توی آسایشگاه روانی. همون شب که آلبرت رو دستگیر کردن، خبر دستگیریش به رسانه ها درز پیدا کرد. روزنامه نگارا اومده بودن، هجوم آورده بودن به خانواده باد. این خانواده هنوز توی شاک بودن، هنوز نمیتونستن باور کنن که جسد دخترشون پیدا شده و الان باید با روزنامه نگارهای مختلف سر و کله میزدن و هر دقیقه هر ساعت یک خبر جدیدی از جزئیات وحشتناک قتل دخترشون به گوششون میخورد و خب این خیلی دردناکه. یعنی دونستن این که شما بچت دزدیده شده و به قتل رسیده آلردی وحشتناکه. وای به حال این که چنین جزئیات ترسناک و ناراحت کننده هی به شما یکی بیاد بگه. یکم بعد کاراگاه کینگ میاد سراغ این خانواده تا ادوارد و پدر و مادرش برن به ایستگاه پلیس آلبرت رو شناسایی کنن. ادوارد به محض اینکه با آلبرت چشم تو چشم میشه، انگار مثل کوه آتش فشان هم میترکه، شروع میکنه فریاد زدن. پلیسا میگیرنش، با فریاد میگه حرومزاده پیر، تو یک آشغال پیر عوضی هستی. پدر گریسی میاد جلو، با آلبرت چشم تو چشم میشه، تمام صورتش خیس از اشک بود. با آلبرت میگه که منو یادت میاد و آلبرت با یه حالت خیلی وقیحانه و حالتی که آره رفیق، معلومه که تو رو یادم، انگار نه انگار که اتفاقی افتاده، میگه که آره معلومه، من شما رو حتما یادمه، شما آقای بات هستی. بغض پدر گریسی میتره که با گریه و خشم و عصبانیت میگه که
آره تو هم همون پیرمردی هستی که به عنوان مهمون اومدی توی خونه ما و دختر کوچیکم رو دزدیدی و بردی و هرگز دیگه ما نمیتونیم دخترمون رو ببینیم. یه سکوتی برقرار میشه و خب شناسایی هم شده بود دیگه، یعنی این هدفشون این بودش که 100% مطمئن شن ما شخص درستی رو دستگیری کردیم و الان اون شناسایی هم انجام شده بود. اما قبل از ادامه ماجرا بریم تا دوران کودکی این پیرمرد پرحاشیه موذی رو با هم بررسی کنیم. آلبرت فیش متولد 19 می 1870 توی واشنگتن دی سی بود. کوچکترین فرزند خانواده بود. 3 خواهر و برادر داشت به اسمهای والتر، آنی و ادوین. اسم پدرش رندال بود که زمان تولد آلبرت 75 سالش بود و از نسل آمریکایی های انگلیسی تبار بود. به عنوان کپتین کشتی فعالیت می کرد. مادرش الن 32 ساله بود، از نسل اسکاتلندی ایرلندی های آمریکایی و این اختلاف سنی 43 سال بین والدینش باعث می شد که آلبرت همیشه حتی از همون سن کم یه حس متفاوتی نسبت به اعضای خانواده‌اش داشته باشه. خانواده فیش سابقه طولانی در بیماری‌های روانی داشتن. یکی از دایی‌های آلبرت دچار مینیا یا همون شیدایی شدید بود. یکی از برادراش توی بیمارستان روانی بستری شده بود و خواهرش آنی بعدها به یه سری از اختلالات روانی مبتلا میشه و تشخیص داده میشه سری اختلالات داخلش. مادر آلبرت توهمات شنیداری داشت، تمام مدت توهمات دیداری داشت. این پیشینه نشون میده که آلبرت از ابتدا در محیطی پر از اختلالات روانی رشد کرده و خب این اختلال‌های روانی تا حدی ارثی هم هست دیگه. برسیم به 5 سالگی آلبرت. توی 16 اکتبر سال 1875 پدرش توی یه ایستگاه راه آهنی داشت بالا میرفت خونه میومد خونه هرچی دچار حمله قلبی میشه و جونش رو از دست میده. این مرگ ناگهانی پدرش درسته گفتیم مثلا 72 خورده سالش بود ولی خب خیلی مثل که سر حال بود. زندگی آلبرت رو خیلی تغییر میده از نظر مالی یا حالا خیلی شرایط‌های دیگه. جوری میشه که مادرش میبینه دیگه نمیتونه از آلبرت مراقبت کنه و مجبور میشه که آلبرت رو ببره به یک پرورشگاهی بذاره. این پرورشگاه جایی بود که اولین جرقه های تاریکی توی ذهن آلبرت زده شد. توی اون پرورشگاه بچه ها خیلی بیرحمانه تنبیه میشدن. ما این رو در یه سری از کیس‌های قدیمی تو همین دوره تو همین زمانها و سالها مرور کردیم و من نمیدونم واقعا چی میگذشت اون موقع توی پرورشگاه ها. آلبرت میدید که بچه ها خیلی شدید کتک میخورن، خودش خیلی شدید کتک میخورد. یک پسر خیلی کوچیکی بود که داشت از سنین پایین رفتارهای خشونت آمیز و حتی رفتارهای انحرافی بین بقیه بچه ها رو میدید، چیزهایی که نباید هیچ کودکی ببینه اما خب آلبرت شاهدشون بود. منظور از انحرافات بین بچه ها توی این پرورشگاه چیه؟ رفتارهایی که معمولاً به مسائل جنسی، خشونت و یا بولی کردن و زورگویی مربوط میشه. رفتارهایی مثل سوء استفاده جنسی از همدیگه یا مثلا اندامهای جنسیشون رو به هم نشون میدادن یا لمس میکردن در حالی که خیلی سنشون کم بود. اما چیزی که بیشتر از همه وحشتناک بود این بود که آلبرت کم کم از درد و شکنجه لذت برد. بعد از مدتی شلاقایی که به بدنش میخورد نه تنها براش آزاردهنده نبود بلکه به منبعی از لذت تبدیل شد. توی سال 1880 مادر آلبرت موفق شد یک شغل دولتی پیدا کنه، یک درآمدی بتونه داشته باشه و میاد دنبال آلبرت و از اون محیط میارتش بیرون. اما آسیب هایی که آلبرت توی اون سالا دیده بود دیگه از ذهن و بدنش پاک نمی شدن. الان یک پسری بود که نه تنها از درد نمی ترسید بلکه به نوعی به درد هم وابسته شده بود. باز یک مقدار دیگه بزنیم جلو و برسیم به سن 12 سالگی آلبرت، سنی که آلبرت یک رابطه خیلی غیر معمولی رو با یه پسر بچه‌ای، پسر تلگرافچی آغاز میکنه. این پسر آلبرت رو با رفتارهای
خیلی انحرافی آشنا میکنه، مثل خوردن ادرار و مدفوع. مجبورش میکرد که، یعنی در واقع بهش نشون داد که مثلا تا حالا پیش اومده ادرار یه نفر رو بخوری، مدفوع یه نفر رو بخوری و ببین این لذت داره، و حالا از قبیل این کارا که من خیلی نمیتونم واقعا تعریف کنم، حالم بد میشه. تجربه های افتضاحی که از رابطه با این پسر تلگرافچی به دست آورد که این خوردن ادرار و مدفوع و اینجور چیزا، بیس های رفتارهای عجیبتر و وحشتناکترش رو در آینده به وجود آورد. عادت کرده بود مثلا میرفت توی حموم‌های عمومی، جایی که میتونست پسرها و مردهای دیگر رو در حالی که برهنن تماشا کنه، دید بزنه، هیزی کنه، و کلن حالتی شده بود که آخر هفته هاش با این برنامه ها سپری میشد. این روابط افتضاح با یک نفر که مثلا ادرار و مدفوعش رو بخوره یا بره توی حموم عمومی یا بقیه رو دید بزنه اصلا شده بود جزو روزمرش. یه مقدار دیگه بزنیم جلو و برسیم به حدود 20-25 سالگی آلبرت. مهاجرت میکنه به نیویورک، تلاش میکنه تا یک زندگی جدیدی رو برای خودش بسازه، یک آپارتمانی اجاره میکنه، حتی مادرش رو میاره پیش خودش همون حوالی، با یک خانومی آشنا میشه، با هم ازدواج میکنن. حاصل این ازدواج 6 تا فرزند بود، اما زندگی مشترکش با این خانوم دوام نمیاره. همسرش چندین سال بعد از ازدواج آلبرت رو ترک میکنه، تمام وسایل خونه رو برای خودش برمیداره، حتی یه دوشک نمیذاره برای آلبرت و بقیه بچه ها باقی بمونه. و خب این اتفاق خیلی برای آلبرت نسبت به گفته خودش واقعا آسیب زننده بود. میگه که من از نظر احساسی بعد از اینکه همسرم ترکم کرد خیلی آسیب دیدم، که خب البته بازی نمیتونه توجیه جنایت هات باشه. ما این الگو رو زیاد دیدیم، طرف کلن مشکل داشته، طرف کلن میل به جنایت داشته، بعد حالا یه زنی تو زندگیش میاد و میره میگه من کل زندگیم که انو گوه و شاش میخوردم اوکی بودم، و این زنه که اومد تو زندگیم رفت اونجا من با رفتن این زن تبدیل شدم به گمشه بابا، گمشه چرت و پرت نگو. ولی حالا حرفی که خودش میزنه. حالا اصلا دلیل ترک کردن زنش چی بود؟ همسر آلبرت خسته شده بود از رفتارهای عجیب این آدم، خسته شده بود از زندگی با یک آدمی که رفتارش ناپایداره. طبیعتاً آلبرتی که ما تا اینجا شناختیم تمایلات و رفتارهای عجیب توی زندگی زناشوییش داره، طبیعتاً خواسته های عجیب و غریب زیاد داشته و از یه جایی به بعد همسرش اینطوری بود که من دیگه نمیتونم تحمل کنم و کلاً همه چیز رو ترک میکنه و میره. با وجود همه این اتفاقا آلبرت همیشه میگفت که من نگران بچه هامم. حتی بعدها که توی زندان بود با بغض میگفتش که من همش تو فکر بچه هامم، ولی بچه هام نمیان تا پدر پیرشون رو ملاقات کنن. یه حالتی بود که ته اون تاریکی ذهنش هنوز یک بخشیش مربوط به خانواده‌اش بود و به خانواده‌اش در واقع به بچه هاش فکر میکرد. ولی خب آخه چه فایده تو داری بچه های بقیه مردم رو میخوری حالا در حالی که به بچه های خودت فکر میکنی و میخوام فکر نکنی. یه چیزی رو هم توی پرانتز بهتون بگم، اسم اصلی آلبرت در ابتدا همیلتون بود اما بعداً عوضش میکنه. چرا؟ توی کودکی آلبرت تصمیم میگیره که اسم یکی از برادرای فوت شدهش آلبرت رو خودش بذاره، به خاطر اینکه اون زمانی که رفته بود توی پرورشگاه خیلی به خاطر اسمش که همیلتون بود مسخرش میکردن، بهش به جای همیلتون میگفتن همندکس، یعنی مثلا تخم مرغ و ژامبون، و خیلی از این لقب بدش اومده بود. واسه همین بعد از اون روزهایی که مادرش دوباره میاد دنبالش از پرورشگاه میارتش خونه، میگه که من از این به بعد میخوام اسمم آلبرت باشه و من رو آلبرت صدا کنید. وقتی که همیلتون صداش میکردن براش یادآور اون روزهای سخت و تحقیرآمیزی بود که تو اون پرورشگاه میگذروند. آلبرت فیش سابقه طولانی هم در برخورد با پلیس داشت. پرونده های جناییش به سال 1903 برمیگشت، وقتی که به جرم چند تا سرقت زندانی شد، چند بار به خاطر ارسال نامه های زشت به دیگران و حالا حتی سرقت های باز جزئی تر دستگیر شد. جالب اینجاست که نصف دستگیری هاش درست تو همون سالهایی بود که
گریسی گم شده بود، ولی باز هر بار اتهامات رو تونست مثلا علیه خودش رد کنه، بذاره کنار و حال به طور کلی قصر از دست پلیس در بره. حتی چندین بار توی بیمارستان‌های روانی بستری شده بود، اما هیچ وقت این بستری‌ها به درمان یا کنترل رفتارهاش منجر نشد و متاسفانه بعد از مدتی باز برمیگشت به جامعه. با دستگیری آلبرت فیش با اتهام قتل عمد درجه 1 به خاطر گریسی روبروه، اما چیزی که باعث یک پیشرفت خیلی بزرگ توی پروندهش شد شناساییش توسط یک پیک موتور سواری بود، یکی که بازنشسته هم شده بود، یک آقایی به نام جوزف. وقتی عکس آلبرت رو توی روزنامه میبینه یهو یاد یک پیرمرد عصبی میفته که توی 11 فوریه سال 1927 دیده بود همراه با یک پسر بچه کوچیک و میاد این رو به پلیس میگه که اون پسر بچه هیچ کت یا لباس مناسب زمستونی نداشت، در حالی که هوا خیلی سرد بود، مدام گریه میکرد، مدام اسم مادرش رو توی گریه هاش داد میزد، اما این پیرمرد داشت همینطور این بچه رو مثلا با خودش میکشید. میگه حتی یادم خیلی به زور این بچه رو میبرد، خرکشش میکرد، یه جاهایی حتی میکشوندش رو زمین. معلوم بودش که این بچه انگار نمیخواد با این پیرمرد راه بره. و وقتی پلیس این موضوع رو پیگیری میکنه میفهمه که اون پسر کوچیکی که جوزف داره ازش صحبت میکنه همون بیلیه، تو همون روزی که گم شده بود. دوباره میرن سراغ آلبرت، میگن وایسا ببینم نشاشیدی شب درازه، بیلی هم کار تو بوده؟ و خب دیگه آلبرت حالتی بود که باید حرف میزد. اعتراف میکنه، میگه آره بیلی رم من دزدیدم، من کشتم. ولی اعترافاتش به این سادگی نیست. اعترافاتش واقعا جامعه رو توی بهت و وحشت فرو میبره و این بخشی هم که میخوام واسهتون تعریف کنم واسه یکی از همون بخشایی که بهتون گفتم تازه سانسور شدهش دست ماه، اما واقعا ناراحت کننده است. با یه لحن خیلی خونسردی برای پلیسا تعریف میکنه که بردمش توی یه زباله‌دونی، یه خونه متروکی اون نزدیک بود، بردمش توی اون خونه، لباساشو در آوردم، دستا و پاهاشو بستم، یه تیکه پارچه کثیف که دم دستم بود از زباله ها پیدا کرده بودم، آوردم کردم تو دهنش، بعد لباساشو بردم سوزوندم، کفشاشو توی زباله ها انداختم و بیلی رو همونجا رها کردم و پیاده برگشتم خونه تا فردا برم سراغش. حالا اینکه بیلی تمام مدت چی کشیده، چقدر ترسیده، چقدر بچه کوچیک فریاد زده، ما از ایناش خبر نداریم، اما خب میتونیم تصور کنیم. روز بعد آلبرت به اون خونه بر میگرده، ابزار لازم برای جنایتش هم با خودش آورده بود، سوای حالا چاقو و اینجور چیزا، یه شلاق بزرگ دستساز آورده بود، یه کمربند آورده بود به طول 20 سانتی متر. قبل از اینکه ادامه اعترافاتش رو بگم یک هشداری بدم، اینجای پرونده واقعا ناراحت کننده است. اگر فکر میکنید به اندازه کافی شنیدید یه 10-20 ثانیه بزنید جلو. در ادامه آلبرت میگه که در حالی که بیلی زنده است با سن برهنش رو انقدر شلاق زدم که خون از پاهاش جاری شده بود. بعد گوشا و بینیشو بریدم، دهنشو از یه گوش تا گوش دیگه شکاف دادم، چشماشو در آوردم و تازه اینجا بیلی جونش رو بر اثر درد و خونریزی شدید از دست میده. وقتی مرد شکمشو با چاقو پاره کردم و دهنم رو روی بدنش گذاشتم و شروع کردم به نوشیدن و مکیدن خونش. تمام مدت که داشت این حرف ها رو میزد هیچ احساس پشیمونی از خودش نشون نمیداد. در ادامه میگه که بعد از مرگ بیلی بدنش رو تیکه تیکه کردم. 4 کیسه سیب زمینی کهنه از قبل پیدا کرده بودم. یه سری سنگ جمع کردم توی این کیسه ها ریختم. بعد بدن بیلی رو به 2 قسمت بریدم. پاهاشو از 2 سانتی متری زیر باسنش بریدم و این تیکه ها رو همراه با کاغذ توی کیف دستیم گذاشتم. گوشا، بینی و چند تا تیکه از شکمش رو همونجا گذاشتم. بعد سر، دستها، پاها و قسمت‌های دیگه بدنش رو هم بریدم. همه این تیکه ها رو توی کیسه گذاشتم، درشون رو بستم و یکی یکی اون بخش‌هایی از بدنش رو که نمیخواستم تو کیسه هایی که نمیخواستم انداختم تو گودال‌های پر از آب و لجن و گل کنار یه جاده‌ای که داشت این گودال‌های آب به سمت یک ساحلی میرفت. اعترافات آلبرت چیزی فراتر از جنایت بود.
یک نمایشی از نهایت تاریکی و عمق بیمارگونه ذهن یک انسان. اصلا نمیدونم، زبونم بند اومده. پلیس و جامعه هنوز از جنایت گریسی تو شاک بودن، هنوز نتونسته بودن اون جنایت رو قبول کنن و حالا باید دوباره یک سری حرفها و اعترافات راجع به چیزهایی که آلبرت سر یه پسر کوچیکتر دیگه آورده میشنیدن. یه پیرمرد ضعیف و آرومی که در واقع یکی از بیمارترین و بیرحمترین هیولاهای تاریخ بود. برگردیم به ادامه صحبت‌ها و بازجویی‌ها و اعترافای آلبرت که واقعا هرچی بیشتر حرف میزد پلیس ها بیشتر تعجب میکردن. اصلا صحبت‌های آلبرت فراتر از تصورات پلیس بود. با خونسردی تعریف میکنه که بعد با بقیه بدن بیلی چی کار کرد. میگه وقتی که رسیدم خونه گوشتشو همراه خودم، اون بخش‌هایش رو که دوست داشتم همراه خودم آورده بودم. بهترین قسمت‌های بدنش رو انتخاب کرده بودم. اندام جنسی بیلی، باسن کوچیک و چاقش که اتفاقاً خیلی هم عالی بود برای کباب کردن. با گوش‌ها، بینی، تکه‌هایی از صورت و شکمش یه خورش درست کردم. توش پیاز، هویج، شلغم، کرفس، نمک و فلفل ریختم. مزه‌اش خیلی خوب شده بود. بعد باسنشو به 2 نیم تقسیم کردم. اندام خصوصیشو جدا کردم، خوب شستم. بعد روی هر دو طرف از باسنش برش هایی زدم. روشون یه سری نوارهای بیکن گذاشتم. همه رو با هم گذاشتم توی فر. 4 تا پیاز برداشتم. بعد از اینکه گوشت حدود 1 ربع تو فر پخت، یه پیمونه آب ریختم روش و بعد پیازها رو اضافه کردم. با یه قاشق چوبی هر چند وقت یه بار روی گوشت سس میریختم که آبدار رو نرم بمونه. انگار داره تو کلاس آشپزی دستور غذا میده. انگار نه انگار داره راجع به بدن یه کودک توی اتاق بازجویی حرف میزنه. در ادامه میگه بعد از 2 ساعت گوشت کاملا قهوه‌ای و پخته شده بود. هیچ وقت بوقلمون کبابی نخورده بودم که حتی نصف این باسن کوچیک و چاق بیلی خوشمزه باشه. منظورش اینه که مثلا گوشت بدن این بچه از تمام گوشتایی که خورده خوشمزه تره. میگه تمام گوشتشو توی 4 روز خوردم. قسمت‌های خصوصی کوچیکش مثل آجیل شیرین بودن ولی بقیه‌شون نمیتونستم بخورم و مجبور شدم که بندازمشون توی توالت. چند روز بعد از این اعترافاتش یه آقایی میاد پیش پلیس. میگه که من عکس آلبرت فیشو دیدم و این همون پیرمرد عوضی پرحاشیه‌ایه که یه بار تلاش کرده بود دختر 8 ساله منو بکشونه سمت جنگل. کی؟ درست 3 روز قبل از قتل فرانسیس همونی که قتلش توی سال 1924 اتفاق افتاد. پدرش توی پلیس بود. چند ساعت بعد از مفقودیش جسدش رو پیدا کردن. این آقا با دخترش که دیگه الان توی سنین نوجوانیه میان به ایستگاه پلیس برای شناسایی آلبرت و به محض اینکه دخترش و همون آقا آلبرت رو توی سلولش میبینن فوراً شناساییش میکنن. آلبرت همینطور مظنون به قتل یک دختر 15 ساله به اسم مری اوکانر که توی سال 1932 اتفاق افتاد. بدن مری رو توی یک جنگلی نزدیک به یه خونه‌ای پیدا میکنن. بدن مری تیکه تیکه شده بود. وضعیتش خیلی وحشتناک بود. حالا اون خونه کجا بود؟ خونه‌ای بود که یه زمان آلبرت داخلش زندگی میکرد و داشت در و دیوارش رو نقاشی میکرد. هیچ وقت به قتل مری اعتراف نمیکنه آلبرت، ولی خب تابلو خودت کشتیش دیگه. میدونی نزدیک صحنه قتلی، صحنه‌ای که جسد پیدا شده، الگوی تیکه تیکه کردن بدن مری هم دقیقاً مثل الگوی قتل‌های قبلی طبق خب کی کشته؟ تو کشتی دیگه. ولی مهمم نیست. به هر حال با همین اتهاماتی که توی شهرهای مختلف بر علیهش مطرح شده بود هیچ شانسی برای تبرئه شدن نداشت. تنها امیدش برای فرار از زندان و مجازات اعدام این بودش که توی دادگاهاش بتونه اثبات کنه که دیوونه است و حال مثلا به جای زندان بره به مرکزهای روانی. الان آلبرت رفته زندان تا دادگاهاش برگزار شه و قرار یک پزشکی ویزیتش کنه که ببینه این جونور دیگه چه موجودیه. وقتی دکتر برای اولین بار با آلبرت فیش توی زندان ملاقات کرد از ظاهر آروم و رفتار مهربونش واقعا شاک شده بود. میگه که
ظاهر آلبرت یه جوری بود اگر قرار بود کسی رو برای مراقبت از بچه‌هات انتخاب کنی حتما این آدم رو انتخاب میکردی. اما خب ما میدونیم پشت این ظاهر یک ذهن تاریک و پر از جنون نشسته. آلبرت درباره وضعیت روانیش به دکترش میگه نه علاقه‌ای به زندگی کردن دارم و نه به مردن. برام فرقی نمیکنه کدومش اتفاق بیفته، فقط میدونم که من آدم کاملا درستی نیستم. ببینید خودشو دیوونه نمیدونست، اما میگه که به دکترش نتونستم خودم رو درک کنم. ولی خب هرچی آلبرت بیشتر حرف میزد پشمای دکترش بیشتر میریخت. آلبرت گفت که همیشه علاقه داشت هم به دیگران درد وارد کنه و هم خودش درد بکشه. رفتارهای سادیستی و مازوخیستیش شامل کارهایی مثل سوختن بدنش با پنبه‌های آغشته به الکل و حتی انجام این کارا روی بدن کودک‌های دیگه، روی قربانی‌های دیگه میشد. اعتراف کرد که بیش از 100 تا کودک رو شکار کردم. معمولاً گولشون زدم که مثلا بهتون پول میدم یا بیا بهت میخوام آب نبات بدم. بیشتر قربانیاش کودکای آفریقایی تبار بودن. میگه که چون پلیس به گم شدنشون اصلا اهمیت نمیداد و برای من دزدیدنشون راحت تر بود. به حدی توی این جنایات افراط کرده بود که توی 23 تا ایالت مختلف زندگی کرده بود و ادعا می کرد که توی هر ایالت حداقل یک کودک رو کشته. علاقه عجیبی به نوشتن نامه‌های مستهجن داشت. این نامه‌ها صرفاً خیال پردازیاش نبودن بلکه شامل اعترافات واقعی انجام جنایت‌هاش بودن. حالا جزئیات رو خیلی زیاد تعریف می‌کرد یا شاید یه جاهایی یه ذره آب می‌بست به نامه‌هاش، اما در کل واقعیت بود. جنایت توی نامه‌هاش واقعی بود، مثل همون نامه‌ای که برای خانواده گریسی فرستاده بود نوشته بود. حالا اینجا رو گوش کنید که حسابی تعجب کنید. دکترش اول شک داشت که آلبرت داره راستشو میگه، درست میگه یا نه. اینطوری بود که خب مثلا یه پیرمرد دیوانه است دیگه، داره چرت و پرت میگه. و به جایی تو صحبت ها میرسن که آلبرت بهش میگه من سالهای سال حتی خیلی وقتها سوزن توی ناحیه لگن خودم فرو میکنم. دکترش اول باور نمیکرد، بعد میبینه هی آلبرت داره به این موضوع اشاره میکنه یا حتی خیلی وقتا مدل نشستنش و اینا یه جوریه. دستور عکس برداری میده و چیزی که بعد از عکس برداری میبینن حداقل 29 تا سوزن توی باسن آلبرت پیدا میشه. 29 تا سوزن توی بدنش وجود داشت، به ویژه توی قسمت ناحیه لگن بین مقعد و بیضه هاش گیر کرده بود، وجود داشت و کاملا توی بافت بدنش کاملا توی بافت بدنش فرو رفته بود و اصلا انگار شده بود بخشی از بدنش. و این خیلی عجیبه. عکسش رو من نمیتونم براتون بذارم. این عکس باسنش هست که 29 تا سوزن داخلش رفته و به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم بذارم، ولی اگر که گوگل کنید عکسش رو میبینید. آلبرت میگه حدود 55 سالگی شروع به تجربه یه سری توهمای مذهبی کردم. میگه که خدا به هم دستور داد پسرای کوچیکو شکنجه کنم و اندام جنسیشون رو ببرم. آلبرت حتی آیاتی از انجیل رو با یه سری جمله‌های توی ذهن خودش ترکیب کرده بود و با ترکیب این دوتا چیز جنایت‌هاش رو داشت پیش پزشکش توجیه می‌کرد. دکترش بعدها میگه وقتی آلبرت درباره آدمخواری بیلی با جزئیات کامل صحبت کرد، صدای خونسردش مثل یک آشپزی بود که داره دستور پخت غذای مورد علاقش رو به بقیه توضیح میده. دقیقاً چیزی که منم عقب‌تر ازش حرصم گرفت بهتون گفتم. اما بعضی وقتا توی صدای آلبرت حتی یک لذت و رضایت بیمارگونه هم شنیده میشد. دکترش نتیجه نهاییش این بود: هر تعریفی که از مرزهای جنون داشته باشی، آلبرت فیش قطعاً فراتر از اون مرزها پیش رفته. میگه که آلبرت فیش دچار جنون مذهبی بوده. بچه‌هاش میگفتن یه وقتا خودشو با یه تخته‌ای پر از میخ شلاق میزد، انقدر میزد که بدنش پر از خون میشد. بعضی وقتا میرفت روی تپه‌ای وای میستاد و فریاد میزد، میگفت من مسیحم. آلبرت خودش اعتقاد داشت که
کارهایی که انجام داده درست بوده، چون اگه اشتباه بودن یه فرشته مثل داستان ابراهیم که توی انجیل بود میومد جلوشو میگرفت. دکترش میگه آلبرت فردی بود با روانی کاملا مختل، کسی که مرز بین درست و غلط رو نمیفهمید. به خاطر اعترافات مفصل تری که آلبرت به دکترش کرده بود و نه به دیتکتیو کینگ و حالا مثلا بقیه نیروی پلیس و کاراگاه ها، دکترش معتقد بود که آلبرت حداقل 15 تا کودک رو کشته و بدن حدود 100 تا کودک رو ناقص کرده. یعنی خیلی از کودک ها رو نکشته در طول زندگیش، اما شکنجهشون داده و بخشی از اندامهاشون رو مثل اندام جنسیشون رو بریده. حالا معلوم نیست که این کودکان بعد از این اتفاقات زنده موندن یا نه، ولی خب این آدم اصلا یه چیز واقعا عجیبی بود. توی محاکمه هاش دادستانی خیلی تلاش میکرد که نشون بده، بگه این آدم سالم بوده، این آدم سالم هست، آگاه به اعمالش و میدونسته که داره مرتکب جنایت میشه. برای همین سعی میکرد یواشکی بچه ها رو بدزده. مثلا کسی که ندونه میره دسته بچه رو جلوی خانواده‌اش میگیره، شروع میکنه به کشیدن مثلا، چون نمیدونه این کارش کار اشتباهیه. ولی آلبرت نقشه میکشید برای اینکه بره و کودکان رو بدزده. محاکمه آلبرت فیش برای قتل گریسی باد توی 11 مارس سال 1935 توی نیویورک شروع شد. دادستانی تلاش میکرد ثابت کنه که آلبرت سالمه، میدونه جنایتاش اشتباه بودن. روی حافظه قوی آلبرت تاکید میکنن، میگن که کاملا آگاه بود به همه چی، آگاه بود به محیط اطرافش، اقدامات از قبل داشت، مثلا از قبل ابزار قتل و ایناشو میخرید، برنامه ریزی میکرد برای جنایتهاش. اینا همه نشون میده این آدم سالم بوده، دیوانه نبوده، به جنون نرسیده بوده. اما وکیل مدافعش خیلی تلاش میکرد که آلبرت رو دیوونه جلوه بده. به رفتارهای عجیب آلبرت مثل شلاق زدن خودش و فرو کردن سوزن توی بدنش اشاره کرد و باز به این موضوع تکیه کرد که این آدم خیلی عاشق و مراقب بچه هاشه. یه جا میگه که در کنار تمام این تمایلات وحشیانه و جنایتکارانه، این مرد یه پدر فوق‌العاده بوده، هیچ وقت دست روی بچه هاش بلند نکرده. وقتی همسرش توی سال 1917 خانواده رو ترک کرد، این آدم هم مادر بود هم پدر برای بچه هاش. حتی یه جا وکیلش یه کار خیلی شخماتیکی میکنه واقعا، توی دادگاه شروع میکنه والدین گریسی رو متهم کردن. میگه شما خودتون اجازه دادید که آلبرت بچه‌تون رو به مهمونی ببره، آلبرت ندزدیده، شما خودتون اجازه دادید، با کسب اجازه شما دست گریس رو برد. و بعدش حالا بقیه این ماجرا. پدر گریسی خیلی عصبانی شد، بلند شد که حرف بزنه، جواب این وکیل رو بده، اما انقدر حال روحش بد بود، انقدر حالش بد بود که نمیتونه درست جواب این وکیل رو بده و تنها چیزی که بقیه میدیدن یک پدری بود که بلند بلند از شدت ناراحتی داشت گریه میکرد. حال کل اعضای خانواده خیلی بد بود و واقعا من نمیدونم این وکیل چه فکری با خودش کرد، ولی چیزی بود که اتفاق افتاده و من هم دارم برای شما تعریف میکنم. سومین روز دادگاه بدتر هم میشه برای خانواده گریسی، برای بقیه اعضای توی دادگاه. پلیس یک جعبه‌ای میاره توی دادگاه که توی این جعبه بقایای گریسی بود که به عنوان مدرک نگه داشته بودن و آورده بودن تو دادگاه. در جعبه رو باز میکنن، جمجمه کوچیک گریسی رو بلند میکنن، پلیس بلند میکنه میاره بالا، به هیئت منصفه نشون میده. میخواست مثلا به هیئت منصفه اینو نشون بده که چقدر این آدم جنایتش افتضاح بوده و خیلی تحت تاثیر قرار بده هیئت منصفه رو. حالا نیازی هم نبود این کارو بکنی، خانواده‌اش توی دادگاه نشستن. از اون طرف وکیلش به مسئله آدمخواری آلبرت تمرکز کرده بود و تمام مدت سعی میکرد که نشون بده، اینجوری ثابت کنه که یک کسی که جنون آدمخواری داره و مخصوصا برای آدمخواری دنبال کودک ها میره، یعنی که دیوونه است، یعنی به یک جنون کاملی رسیده. یک آدم عادی این کارا رو نمیکنه. اما خب دادگاه نمیتونست قبول کنه. محیط دادگاه، طرز تفکر بقیه، خط فکری بقیه این بودش که نه، آلبرت آگاهانه این کارا رو میکرد.
البته این رو هم بگم توی دادگاه خیلی اختلاف نظر بود راجع به این بخش از اعترافات آلبرت که نه این آدم خاری نکرده، بابا خودش داره تعریف میکنه، خودش اعتراف کرده، مدرک دارید شماها. میدونید یه جوری بود، انقدر میزان جنایات این آدم اون زمان وحشتناک بود که حتی دادگاه، حتی هیئت منصفه، قاضی، اینا همه میخواستن خودشونو گول بزنن که این آدم درست پسته، درست پلیده، ولی دیگه تا این حد یک انسان نمیتونه پیش بره دیگه. چرا؟ میتونه پیش بره. ولی خب سعی میکردن این بخش رو یه ذره سانسور بکنن. توی کل طول محاکمه آلبرت بسیار بی‌احساس بود، حرف خاصی نمیزد، هیچ ایموشنی از خودش نشون نمیداد. تنها باری که یه ریاکشنی نشون داد برگشت به وکیلش، حالا یه جوری بلند که بقیه هم شنیدن، گفتش که خدا هنوز برای من برنامه داره، خدا هنوز برای من کارهایی داره که باید انجام بدم. فرزندای آلبرت میان توی دادگاه شهادت بدن، میگن که پدرشون رفتارهای عجیب داشت، اما در کنار این رفتارهای عجیب همیشه تلاش میکرد که یک رفاهی رو براشون فراهم کنه و البته هیچ وقت بهشون آسیبی نرسونده بود. این تضاد بین خشونت‌های بیرحمانه آلبرت نسبت به بقیه بچه ها و نقش مهربانانش به عنوان یک پدر یکی از عجیبترین جنبه های این پرونده است. دادستانی برای اینکه بتونه به دادگاه نشون بده چقدر این آدم مغزش مریضه، یک خانومی رو به دادگاه به جایگاه صدا میکنه که این خانوم نامه‌های زشت و بسیار زننده زیادی رو از آلبرت گرفته بود. موقعی که این نامه‌ها داشتن خونده میشدن، تمام این نامه‌ها هم با دستخط خود آلبرت بود. اینقدر متن این نامه‌ها افتضاح بود که خیلی از دادگاه خارج شدن، چون که طاقتشو نداشتن بیشتر از این متن‌ها رو گوش کنن و متاسفانه متن این نامه‌ها در منابع وجود نداره. من خیلی تحقیق کردم که بتونم بخشی از این نامه‌هاش رو بخونم، حالا بجز اون نامه‌هایی که برای خانواده گریسی فرستاده بود، فقط این نامه‌هایی که برای این خانم فرستاده بود رو میگم. پیدا نکردم، توی منابع موجود نبود، اما خیلی مثل این که افتضاح بوده. یکی دیگه از شاهدان مری، دختر 17 ساله آلبرت بود، در واقع دختر خوندش بود. میاد توی دادگاه راجع به یه بازی عجیبی که آلبرت بهشون یاد داده بود توضیح میده. میگه که آلبرت یک شلوارک قهوه‌ای میپوشید، روی دست و زانوهاش میشست و ما باید روی کمرش میشستیم. بعد انگشتامون رو بالا میگرفتیم و آلبرت باید تعداد انگشتامون رو حدس میزد. اگر درست میگفت نباید میزدیمش، اما اگر اشتباه میگفت باید کتکش میزدیم. آلبرت هم یه جوری بود که همیشه مخصوصا اشتباه میگفت و ما مجبور بودیم با یه چوب، حتی گاهی اوقات با حالت مثلا برسی که سرش تیزه، محکم بهش ضربه بزنیم. خب آخه این چه بازیه تو بچه ها میکنی؟ مری میگه این رفتارهاش، بازیهای عجیب و غریبش و حتی اینکه خیلی وقتها جلوی ما سنجاق زیر ناخوناش فرو میکرد همیشه تو ذهن من موند. من همیشه فکر میکردم که آلبرت یک آدمیه که واقعا ذهنش بیماره و خب بله دیگه واقعا هست. رفتارهای خودآزارگرانش تا چه حد پیش رفته که حتی به بچه ها و فرزند خونده هاش هم نشون میداد. محاکمه آلبرت فیش 10 روز پشت سر هم طول کشید، اما هیئت منصفه تنها کمتر از 1 ساعت برای تصمیم گیری زمان نیاز داشت. میرن 1 ساعت فکر میکنن، میان و آلبرت رو مجرم اعلام میکنن و نه دیوونه. اولش آلبرت اصلا خوشحال نبود از این حکمش، بعد که میفهمه باید با صندلی الکتریکی اعدامش کنن خوشش اومد، خوشحال شد. یکی از خبرنگارا توی دیلی نیوز نوشته بود که چشمای آلبرت از هیجان خیس شد وقتی که به این فکر میکرد که روی صندلی الکتریکی با یک حرارت شدید بدنش میخواد بسوزه. شعله هایی که الان قرار بود روی خودش برای ارضای شهوتش استفاده شه. بعد از چند وقت آلبرت یه نامه به قاضی میزنه و بابت صدور حکم اعدام ازش تشکر میکنه. یعنی انقدر از تصور این که با صندلی الکتریکی میخواد اعدام شه خوشحال شده بود. توی 16 ژانویه سال 1936 آلبرت فیش با صندلی الکتریکی اعدام میشه و پرونده یکی از
تاریک‌ترین جنایتکاران تاریخ برای همیشه بسته میشه. من خیلی تحقیق کردم اما متاسفانه اسامی خیلی از کودکان که توسط آلبرت فیش به قتل رسیدن یا شکنجه شدن به صورت رسمی اعلام نشده، براشون دادگاهی برگزار نشده. اینقدر جنایات این آدم افتضاح بود که دادستانی و کلاً مردم اینطوری بودن که فقط پرونده این آدم رو جمع کنیم بکشیمش تموم شه بره. اینقدر اعترافاتش تکون دهنده بود، اینقدر واقعا ناجور بود. و قبل از اینکه پرونده رو تموم کنیم یه چند لحظه راجع به قربانیانمون حرف بزنیم و بعد با هم خداحافظی کنیم. توی پرونده تاریک و پر از وحشت امروز گریسی، بیلی، فرانسیس و کودک‌های دیگه‌ای قربانی خشونت‌های بیرحمانه آلبرت شدن. همشون کودک‌هایی بودن که فقط به دنبال بازی، خنده و شادی‌های ساده زندگی می‌گشتن. گریسی باد دختری با چشمای بزرگ و درخشان که عشق و امید خانواده‌اش بود. بیلی گافنی پسر بچه‌ای که پر از کنجکاوی و شادی بود، تنها اشتباهش اعتماد به بزرگترها بود. و فرانسیس مکدانل پسری مهربون و معصوم که هیچ وقت تصور نمی‌کرد بازی کنار خونه به یک پایان تلخ توی زندگیش منجر میشه. یاد همشون زنده و گرامی. پرونده آلبرت فیش تموم شد و مرسی تا اینجا با من همراه بودید. پیرمرد پرآشیه هافافویی که واقعا خیلی منو هرس داد و خیلی جاها خیلی چیزای بدتر دلم میخواست بهش بگم اما نمیشه بگم، میدونید نمیشه. شما ولی به جای من بنویسید، بگید حرفهای دل من رو بنویسید، کامنت کنید. مرسی تا اینجا من همراه بودید. برم یه نفسی بگیرم. من این پرونده واقعا سنگین بود و به زودی با پرونده های جدید دوباره میام سراغتون. مواظب خودتون باشید. فعلا.